یک باری در مقطع جنبش مهسا حین یکی از گفتگوها خب یه اشاراتی به موضوع شد. 2-3 چند روز بعدش یه تماسی من گرفتم از این اوکالر آیدی ها، جواب ندادم راستشو بخوای. با کجا مهموناتو به چالش میکشی؟ چقدر تو چالش قرارشو میدی؟ مرزی برای این موضوع تعیین کردی؟ واقعیتش اینه خیلی غمگینم از این که میخوام اینو بگم تا وضعیت این چنینه، پکیج فروش ها و تریدر ها و سیگنال فروش ها و همه اینا رو جمع بکنیم تو یک توصیف، رویا فروشان باقی میمانن. وضعیت سلیقه عمومی تو شبکه‌های اجتماعی رو چطور میبینی؟ پیشنهاد این شکلیه که تو اگر اینونه نسازی من تو رو نمیبینم و نمیذارم تو رو ببینم. همه باید صداشون شنیده بشه یا به نظرت بعضی افراد نباید فرصت ابراز عقیده عمومی داشته باشن؟ مصرف محتوایی که من اسمشو میذارم محتوای بامغز کار دشواریه، امر آسانی نیست. یک بخشی از این لشکر سایبری که شما توی شبکه‌های اجتماعی میبینی اندکی عقلانیت باشه در اون حکمرانی میتونه صرف آگاهی رسانی بشه. با درد و خونریزی پذیرفتم که این مسئله قرار نیست تغییر کنه، ولی یه چیزی هست که حتی خود من، احتمالا خود تو و احتمالا همه ما رو خواسته یا ناخواسته درگیر شدیم. تو هر کدوم از شبکه‌های اجتماعی منو دنبال کرده باشید قاعدتاً گلایه‌های بی‌پایان منو از وضعیت تولید محتوا تو شبکه‌های اجتماعی دیدید و شنیدید. این که اساساً چه اتفاقی میفته که این محتواها تولید میشه و مهمتر از اون چه اتفاقی میفته که رغبت به تماشای محتواها هست که تولید میشه. و خب گلایه بسیار کردم و سعی کردم در 21 قسمت قبلی که از فیوز منتشر کردم با تولید کنندگان محتوایی صحبت بکنم که محتوای قابل دفاعی تولید میکنن و بعد از 2 ساعت وقت گذاشتن برای شنیدن یا دیدن اون کانتنتی که به شما ارائه میدن میتونید دفاع بکنید از اون 2 ساعت که خب چیزی به شما اضافه کرده باشه. و خب همین مسیر رو پی میگیریم و امشب با میلاد اسلامیزاده عزیز صحبت میکنیم که به نوعی همکار به حساب میایم. پادکستر هم به نوعی به حساب میاد میلاد عزیز و کانتنت جذابی تولید میکنه که واقعا هم قابل دفاع هم چیزی به مخاطبش اضافه میکنه. سپاس که دعوتمو پذیرفتی میلاد جان و میخوام ازت بپرسم چی میشه که رو میاری به تولید پادکست، چون میدونم حوزه تخصصی که تحصیلات آکادمیک داشتی اگه اشتباه نکنم MBA بود، کارشناسی ارشد باید داشته باشی در این زمینه. من چک میکردم. چی میشه که اصلا میای سمت تولید محتوا و برای کی این محتوا رو یعنی پادکست کارگاه رو تولید میکنی؟ سلام، عصرت بخیر. خیلی ممنونم که لطف داشتی و از منم خواستی که توی فیوز باشم. ببین خیلی اگه بخوام صادقانه بگم مخاطب اول اون چیزی که میسازم فکر میکنم که خودمم. یه مسئله هست، یک جمله هست که تو فضای استارتاپی و کسب و کارهای آنلاین یه جورایی جزء جملات قصار محسوب میشه. میگن اون محصولی، اون کسب و کاری احتمالا خیلی محصول موفق و بترکونی میشه توی بازار که تو خودت دلت میخواسته که اون رو داشته باشی، یعنی مؤسسش دلش میخواسته از اون محصول استفاده بکنه، خلأش منجر به این شده که بره به ساختش یا ایجاد اون کسب کاره بپردازه و خودش میشه اولین مشتری اون کسب کار. حالا اگه بخوام اینو الهام بگیرم بیارم توی بازی کار پادکست و فضای محتوا، برای من راستش رو بخوای این شکلی بوده. یعنی شاید روزهای اول خیلی تأمل ویژه‌ای نداشتم روی اینکه چه کسی یا کسانی قرار مخاطب کارگاه باشن. من دلم میخواسته گفتگوهایی توی این فرم رو مصرف کنم. میشه گفت توی اون برهه زمانی به فارسی وجود نداشت، به انگلیسی بسیاری بود که از خیلیشونم میشه گفت که الهام گرفتم و وارد بازی شدم و بیشتر برام راست رو بخوای این شکلی بود. چی شد که اصلا به فکر شروعش افتادی؟ یعنی صرفا همون کانتنتی که خودت مصرف میکردی رو سعی کردی به زبان فارسی تولید بکنی؟ این اصلا موتور محرکش چی بود؟ اگر برای خودت داری این کارو میکنی خب میتونست گفتگو خودمونی باشه و ضبط نشه. خب اینو منتشر داری میکنی. اون چی شد؟ اون کلیدش کجا خورد؟ آره، من فقط یه جمله تو بخوام تغییرش بدم، محتوایی که دلم میخواست باشه و مصرفش بکنم و به زعم من وجود نداشت. میدونی اگه بخوایم برگردیم به اون حوالی زمانی، یعنی سال 98 و 99 اون برهه‌ای که من کارگاه رو آغاز کردم، اولا
تعداد به طور کلی پادکست فارسی انقدر زیاد نبود و چقدر خوب که امروز این عدد بزرگتر شده، کمیت بیشتر شده. و اون تعدادی هم که بود خیلی گفتگوهای با فرم رسمی و با فرم این که من بیام یه افاضه‌ای بکنم و یک چیزی به تو بیاموزم بود. میدونی چی میگم؟ خیلی نمیتونستی تمایزی قائل بشی بین اون چه که به عنوان پادکست ها داشت ساخته میشد با اون چیزی که مثلا برنامه‌های گفتگو محوری که تو تلویزیون داشت اتفاق میافتاد. یعنی آدم‌ها وقتی که در مقام میهمان یک پادکست قرار میگرفتن گویی که این تصوره رو داشتن که خب الان من باید بیام و یک چیزی بیاموزم به آدم‌های دیگر. ولی واقعیتش اینه که سنت گفتگو از مدیوم پادکست بخوایم بیایم بیرون یک روال و روندی بوده که تو مدیوم های دیگری خیلی پیش از اینها رواج داشته. گفتگوهای پای برابری که نه با هدف آموزش دادن که با هدف گپ و گفت کردن، ایجاد گفتمانی حول یک موضوع یا موضوعاتی میشه خیلی رفت تو تاریخ. و به نظر می آمد که ما نداشتیم، یا اگرم که بود حداقل به چشم من نمی آمد، یا اگرم که بود در دسترس چندانی نبود. یعنی مؤسساتی بودن، مثلا مؤسسه پرسش از خیلی سال پیش از اینها رویدادهایی رو برگزار میکرد تو حوزه مشخصا علوم انسانی که گفتگوه یه جاهایی شکل مناظره پیدا میکرد، یه جاهایی شکل گپ و گفت روی یک موضوع خاصی. ولی زمانی که میومد تو قالب‌های مثلا این چنینی، فرم غالب میشد بر محتوا. یعنی یک فرمی غالب میشد که آدما توی اون فضا دلشون میخواست که یه جور دیگه ای حرف بزنن، یه مدل دیگه ای باشه. این توضیحی بر این که در واقع چی کار میخواستی بکنی و چه چیزی میخواستی مصرف بکنی که میگی نبود. یه بره دیگه ای هم داشت برای اینکه چرا حالا من شروع کردم این بازیه رو. یه برش پس اون یه نیمچه خودخواهیه بود که میخواستم که اون چیزی که اون معاشرتی که دلم میخواست با آدم ها داشته باشم و حالا این هم یه پرانتزی هم باز بکنیم. من توی کرونا شروع کردم و قبل از اون اتفاقا من همین کار رو خیلی زیاد انجام میدادم، منتها به قول تو دیگه دکمه رکوردی نبود که بزنی. میشستیم توی کافه و این فضای کرونا منتج و منجر به این شد که دلم بخواد اون کار رو حالا توی فرم دیگه بکنم و احتمالاً حدس بزنم که خروجش به در آدمایی میخواد. یه برای دیگه هم همیشه برام کار رسانه‌ای جذاب بوده. یعنی همیشه رسانه داشتم، به واسطه شغلم خب در ارتباط با رسانه‌های مختلفی بودم همیشه، ولی هیچ وقت توی یه رسانه نبودم. میدونی هر از گاهی ممکنه بوده یه چیزی نوشته باشم، یه رفت‌وآمدی داشته باشم، ولی اینکه بخوام خودم یک رسانه داشته باشم همیشه گوشه ذهنم بوده و پادکست مدیومی بود که فکر کردم دوستش دارم، میدونی حال میکنم باش، دوست دارم که توی این بازیه باشم و اون رسانه‌گریه رو روی این فرمت و مدیوم تجربه کنم. اینی که منشنش کردی که پادکست گفتگو محور نبوده و واقعیت اینه که الانم به تعداد انگشتان دست شاید پادکست گفتگو محور درست حسابی باشه، چون مصاحبه شما زیاد میبینی. من اولش که شروع کردم به تولید فیوز تو اپیزود اول به این مسئله برمیخوردم که مخاطب میگه تو چرا انقدر میپری تو حرف مهمون، چرا انقدر صحبت میکنی، اصلا سوالتو بپرس بذار اون جواب بده. و خب خیلی طول کشید. الان دیگه نمیشنوم این رو و اتفاقا الان خیلی بیشتر من اون موقع صحبت میکنم، ولی به نظر میاد مخاطب عادت کرده، براش عادی شده. این که ببین گفتگو محور، اولا اینکه این کلمه مجری رو شما لطفا از توش حذف کن. این اصلا من نمیدونم، هنوزم من تو کامنت ها نمیدونم، نکنید با ما این کارو. مجری میبینم که میرسن، نه اجرا کننده، اسم میزبان پادکستم و خب من مهمانمو دعوت میکنم که باش گفتگو کنم. مصاحبه مطبوعاتی نمی‌کنی و اگه مهمان من بخواد مونولوگ بکنه، اینستاگرام داره، یوتیوب داره، توییتر داره، خب میشینه مونولوگ میکنه، صحبتشو میکنه. و بنابراین یه مقدارم به نظر میاد این هنوز خیلی به شکل عمومی جا نیفتاده. یعنی هنوز این مدیوم رو باور نکرده مخاطب کاملا، حداقل اونایی که جدید به این حوزه اضافه میشن اینو تجربه میکنن که انگار گوی این گونه تعریف شده که ما باید با هم دیگه مصاحبه بکنیم و نه گفتگو. و من نمیدونم اینو چه شکلی باید ریشه یابیش کرد. تو به این مشکل در ابتدای کارت برخورد کردی یا نه؟
خیلی زیاد. راستش بخوای هر بار یکی به من میگه که مثلا مجری چرا این کارو کرد، یا مثلا تو مصاحبه چرا این رفتار رو داشتی و اینا، فارغ از کامنتش، یعنی فارغ از محتوای نظرش، این واژه راستش بخوای کماکان برام ناخوشاینده. ولی راستش بخوای میفهمم که چرا، یعنی یه جایی از تو دل توضیح خود تو هم بود. ما یه رویه‌ای داشتیم مثلا توی حداقل در 15-20 سال گذشته، درست میگی، ما پادکست یا فرم گفتگو خیلی کم داشتیم، ولی فرم مصاحبه تا دلت بخواد داشتیم و اتفاقا هر از گاهی مصاحبه خوبی هم داشتیم. یعنی مثلا تو اگر که تاریخ شفاهی هاروارد رو مثلا یه مروری بکنی، خب مصاحبه دار اتفاق میفته، ولی چه کار درجه یکیه. یا هر از گاهی مثلا تو صدا و سیمای خودمون میدونی خیلی به ندرت، ولی مصاحبه های خوبی هم اونجا هم میتونی از توش در بیاری. ولی این فرم که دوتا آدم در یک سطح برابر با هم دیگه بشینن و در مورد موضوعی گپ بزنن و هدف میزبان هست این نباشه که الزاماً تایید کنه نظر میهمان رو، یا بخواد او رو در مقام دانای کل بنشونه و بخواد فقط پرسشگری بکنه. به فارسی حداقل رویداد تازه‌ایه. یعنی ما به فارسی این مدل رو کم داریم. تنها مثال یه خورده با قدمتی که خیلی هم به نظرم محل تأمله برنامه پرگار BBC، نمیدونم دیدیش یا نه. بله با حتما. البته باز این اتفاقه توش نمیفته، یعنی باز اون هم به معنای گفتگوی پای نیست، اون هم یک میزبان داره. ولی خود آقای کریمی که من خیلی ازش یاد گرفتم یه جاهای ورودهای درستی میکنه، ولی هیچ وقت خودش رو به عنوان یک نفری در اون گفتگو پوزیشن نمیکنه. میدونی، برگردم به سوالت، یک سنتی بوده، یک سالیانی آدم‌ها مخاطب یه شکلی از گفتگو بودن و گفتگو تعبیر ذهنیشی شده که یکی سوال میکنه که جواب میده، میدونی، و احتمالاً آدم‌ها هنوز دنبال اینن که خب اون آدمه قراره حرف بزنه و میزبان تو پرانتز کماکان مجریه، تو پرانتز مثلا مصاحبه کننده است. فکر میکنم تو بستر زمان درست میشه. یعنی به قول تو منم اوایل شاید چگالی بازخوردهای این چنینی خیلی بیشتر بود، میدونی، ولی الان به مرور فکر میکنم که این درصده هی داره کم و کمتر میشه. انا یه بحرانی هم برای من درست کردی، احتمالاً خودت حواست نبود، چون اسم هر کی تو پادکست ما میاد من دعوتش میکنم. الان باید آقای کریمی رو دعوت بکنم، بعدم با تبعات آره. گفتگو با آقای کریمی هم من با مواجه بشم. یکی از آدمایی که واقعا من خیلی ازش این کاره رو خیلی ازش یاد گرفتم داریوش کریمیه. 2 تا ویژگی داره ایشون، من خیلی دارم تلاش میکنم که این ویژگی ها رو درونی کنم، از آن خود کنم. یکی این که تو ابراز فضل نمیشنوی ازش، میدونی، یعنی اگر هم داره به یک نکته اشاره میکنه، اگر که داره ورودی میکنه به گفتگوی میهمانش، مدلله، یعنی اون طرح موضوع رو میکنه که گفتگو رو بست بده، نه اینکه خودش رو الزاما پروموت کنه. میدونی چی میخوام بگم؟ خیلی وقتا شاید ناخودآگاه ما این کارو بکنیم دیگه، برای اینکه میدونی یه ابراز نظری که الزاماً خیلی هم جاش نیست. یکی این ویژگیش خیلی محل تأمله. یکی دانش عجیب غریب این آدم. یعنی ببین تو در حوزه هنر میبینی حرف میزنه، فلسفه حرف میزنه، سیاست حرف میزنه و یک سطح خوبی از تسلط رو داره. یعنی میفهمی که مرور نکرده، یک عمقی داره، یک تأمل معنادار زمانمندی داشته. خلاصه تبلیغ پرگار بی‌بی‌سی شد ان شاءالله. تو که مشکلی واسط پیش نمیاد، ما رو میان جمع می‌کنیم. نه اینجوری برای ما مشکل تبعات داره، اینجوری بی تبعات نیست. ولی اتفاقا راجع به مشکل صحبت کردی، مهمانی دعوت کردی که بعدن گفتگو برات بعدن دردسر بشه، یعنی رگولاتوری باشه بالا سر که بخواد بیاد و پیله بکنه به این که چرا این رو گفتی چرا اون رو گفتی، یعنی بازخورد این مدلی گرفتی؟ ببین راستش رو بخوای نه، یک باری در مقطع جنبش مهسا حین یکی از گفتگوها خب یه اشاراتی به موضوع شد. 2-3 چند روز بعدش یه تماسی من گرفتم از این نوکالر آیدی ها، جواب ندادم راستش رو بخوای، ولی حد زدم که مربوط به اونه حقیقتا، ولی چیزی رو حذف نکردم و نه راستش رو بخوای یه کوچولو هم شاید احتمالاً به این علته که تا حدی خطوط قرمز خیلی قرمز رو میشناسم و سعی میکنم سمتش نرم. محافظه کار هستی یعنی؟ محافظه کار هستم تا حدودی، ولی نه اون چنانی که بخوام از یه چیزایی هم عبور کنم. ولی به هر حال انتخابم همیشه این بوده که اگرم قراره ور برم با یه مثلا
خط قرمزی یک کارکردی رو براش متصور باشم، میدونی چی میگم؟ ولی نه، توی کارگاه خب در خیلی چیزایی حرف زدیم که شاید به ظاهر یه کوچولو تابو بوده، یه کوچولو نباید سمتش میرفتیم، ولی به هر حال گفتم ما یه سری خط قرمز داریم، یه سری خط خیلی قرمز داریم، میدونی؟ روی خط قرمز ها رفت و آمد داشتم، ولی سمت خطوط خیلی قرمز راستشو بخوای نرفتم. غیر از اون، به غیر از خطوط خیلی قرمز، ما خطوط متمایل به قهوه‌ای هم داریم که بهت پیشنهاد میکنم هیچ وقت سمتشون نری. پیش اومده تا توی گفتگوت، اول اینو به من بگو، پیش اومده برات مهمانی داشته باشی گفتگویی رو بکنی و بعداً پخشش نکنی؟ آره، 2 بار. چرا؟ به چه دلایلی؟ بذار یه خورده از قبلترش برم. من توی این فکر کنم دارم وارد سال 4 میشم، توی دی خاطرم بود که شروع کردم، روزش رو یادم نیست. توی این قریبه به 3 سال و اندی 4 سالی که کارگاه رو میسازم خیلی چیزا توش تغییر کرده، چه به لحاظ فرمی و مدل تولید و اصلا فکر کنم در 15 اپیزود ابتدایی صرفا نسخه صوتی داشت، بعد تصویر اضافه شد. ژانر گفتگو هم چندین بار تغییر کرد، سیطره‌اش هی کم و زیاد شد، بزرگ و کوچک شد، ولی 2 تا مبنا راستش رو بخوای از روز اول تا الان ثابت باقی مانده. مبنای اول این که من یه چیزی از اون آدمه بتونم دریافت کنم، یعنی برای خود من شخص میلاد اون آدم یا اون موضوع گفتگو یه جذابیتی داشته باشه، یه چیزی احساس بکنم میتونم برای خودم بردارم. خیلی خودخواهانه بوده شاید و هست کماکان. معیار دومم هم یه خورده متفاوته، این که من احساس کنم که من حال میکنم با اون آدمه یه روزی یه جایی توی کافه بشینم و در مورد هر موضوعی که پاداد بشینم حرف بزنم. اینا البته یک معیار خودخواهانه بوده. خیلی راستش رو بخوای نگاه هم به این هیچ وقت نبوده. اینا رو در مقام این که اینا هم امور درستیه نمیگم، میخوام بگم من اینجوری بودم که هر کدومش جای نقد باشه که هست. اینکه مخاطب چی میخواد، الان مثلا مارکت محتوا چی رو میپسنده و میطلبه، الان چی ترنده که من برم سمتش، راستش هیچ وقت این مدلی نبودم. مبانیمو عرض کرد. اون 2 باری هم که منتشر نشد صادقانه به همین علت بود. یعنی من یک مفروضی داشتم، با آقای ایکس نشستم حرف زدم، بعد تو دل گفتگو احساس کردم که نه من و البته صادقانه شاید از قبلش هم یه کوچولو تردید داشتم نسبت بهش، ولی بقیه گفتگوهایی که در اومده نراستشو بخوای یا جزء معاشرین حلقه اولم بودن یا حلقه دوم. البته یه خورده که اومدیم جلوتر یه خورده جسورتر شدم و با آدمای دورترم پیشنهاد دادم که خدا رو شکر لطف داشتن و پذیرفتم. این خیلی مقوله پیچیده‌ایه، چون من به این برخوردم. یه وقتی هست آدم مهمونش رو از قبل رصد میکنه، یه وقتی ممکنه به حلقه های دورتری پیشنهاد گفتگو بده و اونقدر وقت بررسیشو نداشته باشه و بعدن توی گفتگو با این مواجه میشه اون چیزی که میخواد اتفاق نیفتاده. بنابراین اینو نمیدونم چجوری تعبیر بکنم، اینکه خودت از اون گفتگو برداشته، یعنی چیزی بهت افزوده نشده، باعث میشه که پخشش نکنی، یا حس مسئولیتی نسبت به مخاطبت داری که نکنه چیزی به اون افزون نکنه؟ ببین باز یه خورده این ضد تبلیغ محسوب میشه، ولی اینو فهمیدم که خیلی به مخاطب فکر نکنم، نه پیش نه هین و نه پس از گفتگو. معیارم کماکان خودمه راستشو بخوای، یعنی کماکان اگر که در گفتگویی احساس بکنم چیزی به من افزون شده یا محتوایی توی اون گفتگو بوده که محل تأملی ساخته، که حالا دوست دارم بعداً در مورد اصلا کارکرد پادکست به فهم من گپ بزنیم دیگه، در مورد اینکه مخاطب الزاماً چه قضاوتی در مورد اون کانتنت داره یا قراره ازش استقبال بکنه یا قراره خوشش بیاد یا قراره فوش بده، خیلی مسئله‌ام نبوده و نیست و امیدوارم که هیچ وقت نباشه. خب در مورد اون 2 گفتگوها مشخصاً با همین متر و معیار، یعنی من فکر می‌کردم که قراره با خانم ایکس یا آقای ایگرگ در حول موضوع مثلا زد حرف بزنم و قراره این یه اینسایتایی ازش بگیرم، قراره یه خورده چیزهایی ازش بشنوم که فهم من رو نسبت به اون موضوع تغییر بده، یا اگرم تغییر نمیده حداقل یه خراشی بندازه، یه قلقلکی ایجاد بکنه. اما اونچه که در گفتگو حادث شد، اتفاق افتاد، این بود که احساس کردم که دارم حرفهایی رو میشنوم که یا خیلی واقعی نیستن یا خیلی پرکتیکال نیستن، خیلی کار کردی در اون و خیلی اصالت ندیدم. یعنی این واژه اصالت هم به نظرم یه متر مهمیه که اگر من میلاد اینجا دارم حرف میزنم واقعا اون فهم خودمه، این یه چیز درونیه که داره
میاد بیرون، یا اینکه نه یه مقاله خوندم فکر میکنم چون الان ترند اینه که من در مورد این حرف بزنم این حرفو بزنم. میدونی جمع‌بندیم این بوده که کار نکرده، ولی خب خوشحالم که تعدادش خیلی کم بوده. یعنی 2 بار صرفا این اتفاق افتاده و پر 2 بار هم خیلی ازش گذشته. یعنی شاید هر دوی اینها تو سال اول کارگاه بود. چجوری مواجه شدی با این مسئله؟ یعنی چجوری به مهمون اطلاع دادی که قرار نیست پخشش بکنم؟ راستش چیزی نگفتم صادقانه. پخش نکردی چیزی هم نگفتی ها؟ آره حدس هم میزنم که راستش خود اون آدمم احتمالاً اینجوری بود که فرضش این بود که این اتفاق نمیفته. میدونی یه خوردم ناراحت شدم اون زمانها. به هر حال کار تو رو مرز اخلاق دیگه. میدونی به هر حال اون آدمی که تو دعوت کردی زمانشو گذاشته، مثلا یه وقتی گذاشته، ولی نراستش بعدش گفتگویی خاطرم نمیاد که کرده باشیم در موردش. حتی یه نکته هم بگم، بجز اون 2 گفتگو 4-5 بار دیگه هم شده که من با یک دوستی یک اپیزودی رکورد کردم و بعد گفتگو احساس کردم که من کارمو درست انجام ندادم. میدونی من سوال خوبی نپرسیدم، من میتونستم سوالهای بهتری بپرسم و عین 4-5 بار با اون طرف مقابل طرح موضوع کردم. او هم نظر بود و دوباره اون گفتگو اتفاق افتاد. حالا بعضا با یک فاصله خیلی کوتاهی، بعضا با یک فاصله خیلی طولانی. من یه دوستی داشتم که فکر کنم مثلا اپیزود 20 کارگاه ما با هم دیگه اپیزودی گرفتیم و تهش به علیرضا گفتم علیرضا خیلی چیز بدی شد و حیفه واقعا بیایم اینو منتشرش کنیم. ولی دیگه افتاد به مرور زمان هم من یادم رفت هم اون یادش رفت تا اینکه علیرضا اومد ایران و مثلا همین چند ماه پیش دوباره گرفتیم و اتفاقا جزء اپیزود خیلی باحال و دوست داشتنی کارگاه شد برام. تا کجا مهموناتو به چالش میکشی؟ چقدر تو چالش قرارشون میدی؟ مرزی برای این موضوع تعیین کردی؟ ببین مسئله‌ام چالش نبوده هیچ وقت، مسئله‌ام فهم بوده برای خودم. میدونی من یک سوال کانونی دارم از هر میهمانی که دعوت میکنم. روال من اینجوریه که بعضی اوقات میهمان رو انتخاب میکنم، بعضی اوقات موضوع رو، و حول اون موضوع / میهمان پرسش هایی در ذهنم ایجاد میشه که همه اون پرسش ها احتمالاً یک کانونی داره، یک مرکزی داره. روی کردم چالش کردن میهمانم نیست، مگر اینکه نفهممش، مگر اینکه استدلالهاش رو در لحظه فهم نکنم و سعی میکنم با پرسش های دیگری فهم اون آدمه رو بهتر درک بکنم که حالا شاید خروجیش برای مخاطب این باشه که میلاد داره مهمونش رو چالش میکنه. یه اعترافی هم بکنم تو یک برهه‌ای شاید به این مسئله، یعنی به چالش ساختن، به خود این مفهوم فکر میکردم و فکر میکردم که این احتمالا میتونه کارگاه رو جذاب تر کنه به عنوان یک مدیوم محتوایی. ولی بعد احساس کردم که یه چاهی اگر که بخوام توش بیفتم، 2-3 چند باری هم صادقانه تجربه کردم و احساس کردم که نه، من آدم این بازیه نیستم. میدونی یعنی میغلطه توی همون مدل صندلی داغ، مدلی که تو مسئلت فقط ایجاد یک تنش رسانه‌ایه برای اینکه یه اتنشنی بگیری، یه توجهی بگیری. یکی از مشکلاتی که من با برنامه‌های مناظره‌ای دارم کماکان همینه. یکی از بهترین پادکست‌هایی که بدون نگم، یکی از چالنج‌هایی که با برنامه‌های مناظره‌ای دارم همینه. میدونی محتوا توش گم میشه، یعنی از یه جایی به بعد آدم‌ها دیگه مسئلهشون تبیین نمیشه، مسئلهشون نمیشه که من فهم خودم یا درک خودم از موضوع رو بیام بیان بکنم. مثلا فقط این میشه که بیام به طرف مقابل پاسخ بدم، توی اون جدال پیروز باشم. اینه که سعی کردم این کارو نکنم، سعی میکنم که در واقع بیشتر بشنوم و تو دل اون گفتگو پرسش هایی رو تو دل اون توضیح یا تبیین مخاطب یا میهمان پاسخی رو فهمی بکنم که بتونم سوالای بهتری بپرسم. تلاش هم بریم. ببین مد نظر من اصلا دعوت یک مهمان برای نشون دادن تقابل و تخالف نیست. اینکه شما یک مهمان رو دعوت بکنی و خب از الف تا یه، از A تا Z تو چالش باشی باش، ولی خب ممکنه برات پیش بیاد تو بخشی از گفتگو حتی اگر
یه دانش نسبی هم نسبت به تفکرات اون آدم داشته باشی، تو بخشی از گفتگو برسی به این نقطه که خب برات پاسخش یا نظرش توی دایره منطقه تو غیر منطقی به نظر بیاد. اونجا چجوری با این تضاد برخورد میکنی اگر نخواهی چالش ایجاد بکنی؟ الان فکر کنم سوالتو بهتر فهمیدم. ببین یه مرز به نظر باریکی هست بین چالش کردن میهمان یا چالش کردن موضوع. میدونی آره این حالت اول تقریبا اگر تحقیقا نخوام بگم تقریبا توی همه گفتگوها اتفاق میفته که اون موضوع قانونیه، مسئله من این بوده که بفهممش و پشت بندش اگر که بتونم بفهمونم به مخاطبی که داره اون گفتگو رو میبینه یا میشنوه. روی موضوع تو وقتی که چالش میکنی میهمان رو، قضیه شخصی نمیشه. میدونی یعنی اون فرد احساس نمیکنه که داره به جهان بینی او در واقع ورود میشه. میدونی و این حسه رو اگر که تو به اون آدم به تجربه من توی کارگاه بدی که مسئله من فهمه، مسئله من این نیست که نظر تو یا باور تو رو بخوام رد بکنم. راستش رو بخوام بهت بگم توی وضعیتی که تو یا حداقل حد شاید مفروضت هم این نباشه ولی این حس رو به اون میهمان منتقل کنی که من دارم تو رو چالش میکنم، ناخودآگاه و البته به شکلی طبیعی تو یک سپر دفاعی میبینی. میدونی هیچ کدوم از ما دوست نداریم که باورهامون به چالش گرفته بشه. هیچ کدوم از ما احتمالاً خوشمون نمیاد که مخاطب این جمله ها باشیم که تو اینجا داری اشتباه فکر میکنی یا اینجا داری بعد تو توضیح میدی و تعبیه میکنی. خیلی تجربی من به این رسیدم که اگر که با آدم ها روی موضوع بمونم و شخصیت اون آدم رو درگیر قصه نکنم، اتفاقا گفتگوی محتوا محورتری میشه و نه چالش محورتر. نمیدونم تونستم منظورمو برسونم یا نه. آره من متوجه منظورت هستم. خب بنابراین پس من باید برسم به این نقطه که چقدر دیده شدن یا شنیده شدن پادکستت در تولیدش برات موثره. چون من چیزی که از تو میگیرم، وایبی که ازت میگیرم اینه که خب تو نگاهت به کاری که تولید میکنی خیلی شخص محوره. یعنی خیلی در ابتدا برات مهمه که خودتو راضی بکنه و ممکنه استاندارد تو با استاندارد عموم کسایی که میشینن و اون گفتگو رو تماشا میکنن متفاوت باشه. یعنی ممکنه تو بگی من سعی میکنم رو موضوع بمونم، مهمان رو چالش نکنم، ولی از سمت دیگری ممکنه مخاطب تو بگی خب اون مهمان اگر خودش رو در قد و قامت این تصور کرده که بیاد نظرش رو به شکل عمومی ابراز بکنه، خودش هم باید چالش بشه، نه فقط اون موضوعی که داره راجع به صحبت میکنه. خب شما حتی اگر اون مهمون اراده بکنه میتونه شما اگه تو موضوع هم بمونی به خودش بگیره و بعد سپرش رو بیاره بالا و اگه به این نقطه برسه ممکنه اون چالش برای مخاطب جذاب باشه، یا اگر این چالش رو ایجاد نکنی مخاطب احساس بکنه که داری محافظه‌کارانه برخورد میکنی با ماجرا. سوالی که بر من اینجا پیش میاد اینه که چقدر دیده شدن یا شنیده شدن کاری که تولید میکنی برات مهمه و چقدر در ادامه دادنش موثره؟ من فکر میکنم هر آدمی که داره این کار رو میکنه، حالا تو هر مدیومی داره، پادکست میسازه، یوتیوب تمرکز کرده یا اینستاگرام داره، عملاً چه آگاه باشد و چه نه، داره یه کار رسانه‌ای میکنه و رسانه عملا بدون مخاطب و بدون مصرف اصلا فاقد معناست. میدونی و هیچ نقطه پایانی هم هیچ رسانه‌ای مفروض نداره. یعنی هیچ رسانه گری رو من فکر نمی کنم اگر که خیلی بخواد صادق باشه اگه مثلا من 5000 تا مخاطب داشته باشم برام کافیه، من ایکس عدد داشته باشم، همه ما دلمون میخواد که بیشتر مصرف شین، خوشایندتر باشین. میدونی ولی راستش رو بخوای یه ملاحظاتی هم به زعم من باید داشته باشیم. ابتدای گفتگومون تو یک در واقع گزاره‌های انتقادی رو مطرح کردی، پیشتر من ازت شنیدم در مورد وضع موجود و محتواهای زرد و نارنجی و قرمز و صورتی و اینا که تا یه بخشیش با همدل و موافقم. دو تا به نظر من عنصره که هر کدام از ما باز ارزش گذاری الزاما نمیخوام تو توضیح هم بکنم، هرچند که حتما در ذهنم یه معیارهایی هست. یکی به لحاظ فرمیه که الان پلتفرم های مصرف
مثل یوتیوب، مثل اینستاگرام، کست باکس و یه سری الگوهای استاندارد شده رو دارن پیشنهاد میکنن. پیشنهادشون هم به این شکل و شمایل نیست که میلاد تو بیا اینجوری پادکست بساز که من تو رو راه بدم. پیشنهاد این شکلیه که تو اگر این گونه نسازی من تو رو نمیبینم و نمیذارم تو رو ببینم. و به نحوی هم داره سلیقه مصرف رو پدید میاره و به طبعش سلیقه تولید رو یا روند تولید رو. آیا الزاماً این ترنده، این پترنه، این روی کرده بد و منفی و زشت و مذمومه؟ نه همیشه. نه الزاماً. ولی آیا الزاماً باید به همه مختصاتش تن داد؟ باز هم نه الزاماً. میدونی، یعنی من فکر میکنم که هر کدام از ما یه بر اساس یه معیارهایی که یکیش میشه سواد، اصلا تو آگاه باشی که چه متر و معیارهایی رو در نظر میگیره، میدونی چقدر این فضا رو میشناسی. یه بخشش میشه معیارهای شخصی و اون تارگت هایی که احیانا تو ذهنت داری انتخاب میکنی. یه بعدش میشه، یه بعدش هم میشه حالا اون درون مایه، اون محتوا. تو واقعا میخوای درباره چی حرف بزنی، میدونی در مورد چی میخوای کار محتوایی بکنی. خود اینجا هم همون دوتا قاعده به نظرم کار میکنه. یعنی فارغ از تبعیت از شیوه های تولیدی، از اون اصول فنی، اصول الگوریتمی من اسمشو میذارم، تو اگر در مورد موضوعات مشخصی حرف بزنی حتما که مخاطب بیشتری داری. میدونی، یعنی امروز برای من این امر مسجلیه که من امروز بیام در مورد مباحث کسب و کاری حرف بزنم، حتما که مخاطب بیشتری خواهد داشت. بیام مثلا در مورد ترندهای بازاریابی در ایران و جهان حرف بزنم، به فراخور سابقه کارگاه و اینکه خب تو فضای کسب و کار شناخته شده، احتمالا آدم‌های بیشتری میشنونش. یا اصلا یه خورده از موضوعم دور شم، من بیام با آدم‌هایی که یه اسم و رسمی دارن، خودشون یک رسانه‌ای دارن حرف بزنم، احتمالا گفتگوه. اینجا هم به نظر من اون انتخاب‌ها کلیدی میشن که آیا تو دلت میخواد در مورد موضوعاتی حرف بزنی که مخاطب از تو میخواد، یا موضوعاتی که تو دلت میخواد و اتفاقا فکر میکنی که جاش خالیه، لازمه که اون گفتگوه هم باشه. من سعیم بر این بوده یه کامبینیشنی، یک ترکیبی از همه اینها رو در نظر بگیرم، ولی در کمال صداقت بهت میگم که تو هیچ کدوم از این انتخاب ها مقدار مصرفش هدفم نبوده یا خوشایند مخاطب هدفم نبوده، چون به جد بر این باورم که الزاماً اون چیزی که تو به فراخور یک سری عدد و رقم توی این پلتفرم ها دریافت میکنی داده های حد اقلی هن برای تصمیم گیری. میدونی چی میخوام بگم؟ یه وقتایی یک بازدید میتونه کارکرد خیلی بزرگتری داشته باشه نسبت به مثلا 50,000 تا دیده شدن یا شنیده شدن، و برای من مهمه که کارگاه رو کی میشنوه. میدونی، من ترجیح اصلی اینه که خب تعداد آدمای خیلی بیشتری بشنونش یا ببیننش، ولی اگر که اونو به عنوان یک هدف غایی در نظر بگیرم، یه قدم بیام زمینی ترش کنم و واقعی ترش بکنم، ترجیح میدم آدم‌هایی بشنونش که یه خورده همشکلرن به خودم، یه خورده ترجیح میدم با موضوعاتی سر و کله بزنن که کمتر متداوله، کمتر میشه جای دیگری پیداش کرد، یا از زوایایی به موضوعات عمومی تر نگاه بکنم که کمتر بهش پرداخته شده. چقدر موفق بودم، چقدر داره این کار درست انجام میشه رو صادقانه نمیدونم، چون باز تاکید میکنم که عدد و رقم ها خیلی داده های حداقلی رو برمیگردونه. اگه خواستیم تیم روی اینم گپ بزنیم. ولی چیزی که در واقع الان حالمو خوب میکنه، دوستش دارم و منجر به این میشه که 3 سال و اندی 4 سال درگیرش باشم، کماکان اون متر اولی است، داره بهم خوش میگذره. یعنی از این تعامله، از این گفتگوه دارم برمیدارم، دارم استفاده میکنم، استفاده غیر مستقیم، یعنی هیچ بوده مثلا که بگم با مهمونام دارم یه بیزینسی میکنم، یه کار اقتصادی داره اتفاق میفته، اصلا تا الان اتفاقی نیفتاده. چیزی ندارم و انادی ندارم باشه، ولی هدف اون نیست. بنابراین داری به من میگی مقوله رو کیفی میبینی و کمی نمیبینی، که خب این میتونه غایت هدف تولید یه محتوای به نظر من استاندارد باشه، اگر فقط قصد این نباشه که اینترتین بکنه مخاطبشو، اگر قرار باشه واقعا مخاطب به این بشینه فکر بکنه که چیزی بهش اضافه بشه و خب یه دریافتی از اون گفتگو داشته باشه. ولی از اون ور سلیقه مخاطب هم که در طول این دهه اخیر حداقل این مدلی شکل گرفته آزاردهنده میشه بعضی جا.
ببین من با این موضوع برخورد کردم. یعنی من تو فیوز اوایل که مهمون دعوت میکردم دائما این کامنت رو دریافت میکردم که خب مثلا حتما با آدمای شناخته شده گفتگو بکن. گویی مخاطب دوست داره که براش بوت تولید بشه، یا اصلا این بوت ها رو خیلی پذیرفته، این قطب ها رو خیلی پذیرفته که اون آدم متر و معیاره و اون آدم چون خیلی دیده میشه پس اون ارزش دیده شدن داره. و خب من باید به این تن در بدم که حتما یک مهمان شناخته شده رو دعوت بکنم تو گفتگو که من بازدید صفحه‌ام بیشتر بشه و خب قص الهازا که میدونی چه اتفاقاتی میفته و مقابله کردن با این سیل واقعا کار دشواریه، چون به هر حال این کار رو داریم میکنیم، باید حتما به شکل یک بیزنس هم بهش نگاه بکنیم که درآمد داشته باشه که بتونیم ادامهش بدیم. با این چی کار میکنی؟ ببین من چند جا از توضیح تو رو فقط به فهم خودم اصلاح کنم. اولا خیلی من یک امر مثلا متعالی تو ذهن خودم نیست که مثلا من درگیر یک کار خیلی متعالی و خیلی مثلا فرهیخته مآب و اینا. حقیقتا اینطور فکر نمی کنم. یعنی فکر میکنم که دارم یه کار خیلی معمولی انجام میدم. به طور کلی من این نوع محتوا رو محتوای جدی فرض نمی کنم صادقانه. یعنی فکر میکنم که ماها چه آگاه باشیم و چه نه، چه دلمون بخواد، چه نه، چه خوشمون بیاد و چه نه، تو زمین انترتینمنت داریم بازی میکنیم. میدونی آدمی که داره این گفتگو رو میبینه پشت بندش داره مثلا پشت این میره یه دونه مثلا چه میدونم بلایند دیت میبینه، قبلش هم مثلا داره یه چیز دیگه میبینه. اصلا تو پلتفرمی میبینه که مخصوص انترتینمنته. آفرین. یعنی واقعیت همینه که تو حتی اگر دلت هم نخواد توی اون کانتکست، توی اون پلتفرم به شکلی داره این تحمیل میشه دیگه. یعنی ذائقه داره کم کمک ساخته میشه. حالا بحثش خیلی بحث مفصل نمیخوام واردش بشم، فلذا میخوام بگم که من آگاه هم که دارم تو زمین اینترتینمنت دارم بازی میکنم. این یه بعد قصه. نکته دوم هم این که بعد مالیشو که گفتی آره راستشو بخوای، یعنی اگر که حالا یه خورده داریم در مورد این حرف میزنیم که من خوش گذشته و صادقانه هم عرض کردم، ولی به هر حال بعد در واقع اقتصادی قصه هم رو نمیشه در نظر نگرفت. به همین ستاپ حداقلی من یه هزینه‌ای داره دیگه. میدونی این زمانی که تو داری مصروف این بازی میکنی یه عددی داره، یک تومانی تو داری اینجا داری هزینه میکنی و حالا همه قسمت‌های نمیدونم حد میزنم تو هم احتمالاً همکارانی داری که به هر حال محل تأمین درآمد اونها از محل در واقع، یعنی میخوام بگم بعد اقتصادی قصه رو هم ابدا نمیشه در نظر نگرفت. و میخوام برگردم به یه خورده قبل‌ترم که یه توضیحی دادم که یه عالم متغیر داری، تو انگار این پیچا رو کم و زیاد میکنی که این فضا رو با هم دیگه تیون کنی. حتما که مخاطب، دیده شدن، مصرف شدن و مرور ترند مصرف محتوا هم خالی از تاثیر و اثر نیست. خب منتها فکر میکنم که خیلی هم لازم نیست آدم غش بکنه به یه سمتی. یعنی شاید یکی از ویژگی هایی که این مدیوم نوپدید داره اینه که تو میتونی اتفاقا تیون کنی. یعنی همین الان ما داریم چنل ها و کانال هایی که پادکست ها و ویدیوکست هایی که روی موضوعات خیلی تخصصی، خیلی ضد جریان و خیلی خارج از چارچوب اون چیزی که ما به اسم سلیقه عمومی اسم میبریم دارن کار میکنن و اتفاقا هم تا یک سطح خوبی تونستن به موفقیت نسبی دست پیدا بکنن. آره مثلا چنلت 500,000 تا سابسکرایبر نداره، آره مثلا ویدیوهای 400,000 بار دیده نمیشه، ولی توی یک اوریجی هست و داره کار میکنه و آدم هم احتمالاً حالش خوبه و توی یک شیب کند ولی پایداری داره رشد میکنه. تجربه خود من از در واقع این 3-4 سال اینه که مخاطبینی که در واقع کارگاه رو دنبال میکنن مخاطبینی هستند که توی سطح دیگری نسبت به این رسانه وفاداری یافتند. میدونی چی میخوام بگم؟ یعنی شکل مصرفشون شکل مصرف متفاوتیه، شکل انتقادشون حتی شکل انتقاد متفاوتی. یه وقتایی که به فراخور پارامترهای یه اپیزودی نیمچه ترند میشه و آدمهای خارجه از کامیونیتی کارگاه واردش میشن، من کاملا میفهمم که اینا اصلا مخاطب این مدیوم الزامن نیستن. نه اینکه من خیلی خوب باشم اونا اشتباه باشن
شاید یه بازه اعتراف کنم که یه بازه این بود تحلیل ذهنی، ولی الان اینجوری هم که نه، اصلا حسن این فضا اینه که تو یه عالمه آپشن داری، یه عالمه انتخاب داری و میتونی بری بگردی به جوری اونی که فکر میکنی بهتر واسات کار میکنه، اون شکل گفتگویی که تو بیشتر میپسندی رو مصرف کنی. وضعیت سلیقه عمومی تو شبکه‌های اجتماعی رو چطور می‌بینی؟ هم وضعیتش تو ایران هم در جهان، چون خب همیشه آدم گلایه میکنه راجع به این موضوع، ولی واقعیت اینه که در مقیاس جهانی هم این اتفاق میفته. یعنی محتوایی که بیشترین بازدید رو دارن محتوایی هستن که تقریبا که نه تحقیقا میشه اذعان کرد به اینکه چیزی قرار نیست به کسی اضافه بکنه و صرفا یعنی سرگرمی صرف کاملا. بنابراین نمیتونم گلایه بکنم که نه حتما توی کامیونیتی فارسی اینجوریه، این مدلی کانتنت میبینیم. ولی وضعیت سلیقه عمومی رو اساساً چطور میبینی و اینو ریشش رو در چی میبینی؟ ببین این نکته گفتی که خیلی درسته. شاید مثلا تا 2-3 دهه پیش میشد تفاوت قائل شد بین مثلا سلیقه ایرانی و مثلا سلیقه کشور ایکس و ایگرگ به واسطه همین ابزار ارتباطی، یعنی اینترنت و ابزارهای در واقع ذیل اون. به نظر میاد که ما الان خیلی اون چیزی که تو بهش میگی سلیقه خیلی همگرا شده، شیوه مصرف، شیوه تولید ما خیلی داره به همدیگه نزدیک میشه. یعنی حتی موضوعاتی که در واقع روی سوشال میدیا داره میچرخه، تو تیک تاک و اینستاگرام و مثلا میری دیگه، یه وقتایی دیگه خیلی محدوده به جغرافیایی که تو درش هستی نیست، تو از همه جای جهان ریلز میاد توی اکسپلورر تو میبینی و میبینی که خیلی همگرا شدن. این همون بازی الگوریتم است که ماها رو داره یه پترنی داره غالب میکنه، یا حتی میتونم بگم داره حقوق نمیکنه به ما که بریم توی اون قاعده. لذا میخوام بگم که دیگه به نظر میاد خیلی نمیشه مثلا تمیز قائل شد، تمایز قائل شد بین ایران و غیر ایران. ولی اینکه آیا سلیقه چه، خب یه خورده کلا اصلا کانسپت سلیقه یعنی تیست یه بحث فلسفیه، میدونی که به زیبایی شناسی ربط داره، به خرد ورزی ربط داره، خیلی متغیرهای مختلفی درش میاد. ولی اونچه که به نظر همه صاحب نظران بر سرش اتفاق نظر داره اینه که سلیقه هم تربیت پذیره، یعنی یک چیز قطعی و ثابتی نیست. به فراخور اونچه که تو مصرف میکنی سلیقت ساخته میشه. تو اگر که موسیقی جاز گوش کنی سلیقت میره به اون سمت، اگر که تو موسیقی کلاسیک گوش کنی، اگر که کتاب مثلا رمان مثلا کلاسیک بخونی، میدونی هر چیزی که مصرف بکنی اون سلیقه ها رو به نوعی میسازه. یه خورده اگر که بریم عقب‌تر، یعنی محدوده مرورمون رو محدود نکنیم به اونچه که داره امروز تو سوشال مدیا اتفاق میفته، چون پدران اونچه که ما امروز به اسم مثلا سوشال مدیا میشناسیم، به اسم پادکست میشناسیم، به اسم واینر میشناسیم، میشن مجلات دیگه. یعنی یه نسل قبلترش مثلا میشن مجلات یا برنامه‌های اینترتینمنت که تو تلویزیون بودن. همیشه این تفکیک وجود داشت، یعنی همیشه قاطبه مخاطبین تمایل داشتن به سمت محتواهای مصرفی. محتوای مصرفی به چه معنا؟ محتوایی که تو یه جایی گفتی که صرفاً سرگرم کنندن. آره صرفاً قراره که تو رو سرگرم کنه. تو وقتی که مثلا صفحه حوادث روزنامه رو میخونی چه کار کرده آموزشی برای تو داره، مثلا چه چیزی به تو افزون میکنه، جز این که یه کوچولو مثلا در تو آدرنالین ترشح میکنه و یه روایت بانمک که در واقع پرکششی میشنوی و بعد روزنامه رو ورق میزنی. یه وقتی که مثلا داستان یه سلبریتی رو دنبال میکنی چه کار کرده داشته. این اگر بخوایم تاریخ مندیشو نگاه بکنیم مثلا عقبش به 150-60 سال پیش میگذره، برمیگرده دیگه. و جالب این که این گفتگو از همون موقع هم وجود داشته. یعنی مثلا روزنامه‌نگاران کار کشته مثلا دهه 30 و 40 ما الان ازشون متن و مقاله هستا که اون موقع هم شکوه شکایت داشتن که آقای مجلات فکاهی چرا انقدر زیاد شده، چرا انقدر همه چیز داره به سمت ابتذال میگره و در ذهن من حداقل اینجوریه که رسانه همیشه دو گروه مخاطب داشته. یک سری در واقع مخاطب عام داشته، یا بهتره بگم مصرف عام داشته. یعنی حتی شاید اون مخاطب یه خورده الیت تره هم یه جاهایی میرفته اون محتوا یه خورده زرتره هم مصرف میکرده، میدونی؟ یه مصرف عام داشته، یه مصرف الیت کوچولو داشته. ما همیشه حداقل تو مملکت خودمون یه سری رسانه روشن فکری داشتیم، رسانه هایی که داشتن سعی میکردن کار فکری بکنن. همیشه هم تیراژشون کم بوده، همیشه هم گیر و گور اقتصادی داشتن، همیشه هم مثلا 8شون گیر و 9شون بوده و عمدتاً هم خیلی عمر و اقبالی نداشت.
و همیشه هم یه سری رسانه داشتیم که اینا رسانه پاپیولار بودن. توی همه مدیوم ها هم میشه مثال آورد. تو تلویزیون هم همین قاعده بوده، توی همین اینترنتی هم که داریم حرف میزنیم به نظر میاد که داره از همین روند تبعیت میکنه. چرا این روایت خیلی سریع تاریخی رو آوردم؟ چون فکر میکنم که خیلی وضعیت الزاماً متفاوتی نسبت به مثلا به قبل نداریم. یعنی این گزاره که آقا اینترنت اومده و زندگی ها رو مثلا تغییر داده و آدم ها رو سطحی تر کرده و به نظر خیلی گزاره های اصلی نیستن، میدونی. یعنی میخوام بگم اون چیزی که امروز تو رو داره اذیت میکنه امر نوپدیدی نیست، 50 سال پیش هم همین بوده، منتها چون در دسترس نبوده، چون الزاماً همه این بازی رو داشتی یه جا نمیدیدی و دقیقاً، و چون آدم‌های بیشتری هم حالا مخاطب رسانه شدن، میدونی، طیف بزرگتری از آدم‌ها مصرف روزانه‌شون اومده، ساده‌تر شده و این امر بیشتر به نظر میرسه. ولی هنوزم محتوای خوب هست، هنوزم آدم جدی برای مصرف محتوای خوب هست، ولی خب اونا کنجن دیگه، یعنی الزاماً تو نمیبینیشون. ما کم نداریم، همین الانی که داریم حرف میزنیم، همین الانی که دیگه رسانه‌های چاپی خیلی‌ها دارن داد منسوخ شدنشون رو دارن در میارن، رسانه‌هایی که اتفاقا تیراژ خیلی کمی هم ندارن. رادیو تراژدی داره هر شماره تعداد خوبی میفروشه، مخاطبین خودشو داره. توی همین فضای ویدیوکست و پادکستایی داریم که مخاطبین کوچکتر ولی مخاطبین پاکار جدی دارن روی موضوعات تخصصی خودشون. ولی خب همواره اون بزرگتره بیشتر دیده میشه و طبیعتا اون بزرگتره خیلی بیشتر مخاطب داره و خلاصه خیلی من اذیت نمیکنه. همه روزه رو خوندم که بگم خیلی از این وضعیت الزاما ناراحت و ناراضی نیست، از چیزهای دیگه ای شاید یه خورده ناراحت و ناراضی. مطرحش بکن. من فکر میکنم که میخوام حرف خودم یه کوچولو نقص کنم. تو منبر قبلی گفتم که انگار بازی خیلی چیزی تفاوتی نکرده، ولی یه چیزی هست که حتی خود من، احتمالا خود تو و احتمالا همه ما رو خواسته یا ناخواسته درگیر شدیم و اون حجم مصرفه. منظورم چه؟ در نسل‌های پیشین رسانه تو برای اینکه حتی سرگرم هم بشوی باید یه صفحه مثلا شایعات در مورد یک سلبریتی رو میخوندی، خب، و این احتمالا از تو مثلا یه ربع وقت میگرفت. یک مقداری از تمرکز رو برای درک اون محتوای سطحی تو نیاز داشتی، خب. یعنی در واقع تعداد محتوایی که تو در روز مصرف میکردی فارغ از ارزش محتواییش یه عدد نسبتاً کوچکی بود در قیاس با اونچه که امروز داره اتفاق میفته. اونچه که امروز به نظر من مسئله است و این مسئله رو به نظرم همه ما به نحوی مستقیم و غیر مستقیم داریم ازش آسیب میبینی، این که ما کمیت بیشتری از کانتنت رو داریم در روز دریافت میکنیم. میدونی، مشخصا دارم در مورد شورت کانتنت صرف میزنم، اونچه که تو اینستاگرام، توی شورتس یوتیوب و توی تیک تاک، حالا خدا رو شکر دست رو دلم نذاشت، توی ایران خیلی دست رو دلم نذاشت. و اینجا اون جاییه که خیلی جای از زاویه دیدن جای ترسناکیه. میدونی چی میخوام بگم؟ که آدم ها، خود من، یعنی اینجا واقعا خود منم یه وقتایی توی این چاه ویله میافتم که تو میبینی 2 ساعت داری توی ریلز اینستاگرام میچرخی و اگر از تو بپرسن که میلاد تو چی دیدی توی این 2 ساعت، حتی عنوان محتوایی هم که دیدی خاطرت نیست. من بارها اینو گفتم، یعنی من بارها راجع به این موضوع صحبت کردم که چقدر عجیبه شما 2 ساعت اسکرول میکنی و بعد 2 ساعت اگه ازت بپرسم چی دیدی نمیدونی چی دیدی، یعنی نمیتونی منشن کنی من فلان چیزو دیدم. و این موضوع برای منم پیش میاد و من سعی میکنم باش مقابله بکنم. یعنی مثلا اطرافیام همسرم برای من یه ریلی تو اینستاگرام سند میکنه، باز نمیکنم، بعد گلایه میکنه از من چرا نگاه نمیکنی، میگم مثلا من نمیرم سمتش، یعنی من اینو باز کنم رفتم 1.5 ساعت بعد در میام. و این خیلی چیز عجیبیه و راستش رو بخوای واقعا تو میتونی بفهمی که چرا این اتفاق میفته به زبان خیلی ساده، چون بسیار خوشمزه است. یعنی تو یک تنوع بی حدی رو در یک باکس کوتاه از زمان میتونی دریافت بکنی که به شدت جذابه، خیلی کار جذابیه. اینکه تو
ول شدی روی کاناپه، گوشی توی دستته، داری اسکرول میکنی و از یه ور جهان میری یه ور دیگری از جهان و اون کسی هم که اون محتوا رو ساخته همه ی تلاششو کرده که توی 15 ثانیه تو رو به وجد بیاره، برای اینکه هر ثانیه اونجا مهمه. میدونی من داشتم یه ویدیویی چند وقت پیش، جزء ویدیویی بود که خود یوتیوب توی یوتیوب استودیو ریکامند کرده بود، خب و داشت اون مهمان اون گفتگو در واقع داشت یوتیوب اینسایدر ساخته بودش، داشت این رو توضیح میداد که ببین فقط هر ثانیه مهم نیست، هر دهم ثانیت مهمه. و انالیتیکسش رو باز کرده بود که من این ویدیو رو مثلا اومدم نیم ثانیهش رو حذف کردم، ایمپرشن هم اینجوری شده و تو نمودش رو داری میبینی دیگه، مدام نما تغییر کنه، مدام جلوه های تصویری. و میدونی این چه اتفاقی میفته؟ واقعیتش اینه که در برابر اون این گفتگو خیلی گفتگوی خیلی محتوای حوصله سربریه، خیلی مصرف دشواریه. میدونی من 1000 بار احتمالا تا الان گفتم توی این گفتگو و اینا ضد جریان پیشنهادی الگوریتم های مصرف محتواست. میدونی چی میخوام بگم؟ چون همه اینا باید حذف بشه، نه با هدف اینکه زمان مخاطب ارزشمنده ها، با هدف اینکه مخاطب الان یه آلترناتیوهای دیگه ای داره که میتونه توی 1 دقیقه به جای اینکه روی یه موضوع بایسته 50 تا موضوع رو دریافت بکنه. میدونی آخرین جمله هم بگم، مصرف محتوایی که من اسمش رو میذارم محتوای بامغز کار دشواریه، امر آسانی نیست. آسان نیست که تو یه گفتگوی متول بین 2 تا آدم حول یک موضوع رو بخوای برای 1 ساعت دنبال کنی، چون توی اون 1 ساعت تو خیلی کارهای جذابتری میتونی بکنی، خیلی کار خوشایندتری میتونی انجام بدی. و این میشه که آدم ها تصمیم میگیرن یا انتخاب میکنن به جای و منم میکنم این کارو، تو هم احتمالاً این کارو میکنی، یعنی راه گریز ازش خیلی کار دشواریه که من شب به جای اینکه مثلا یه ویدیو 20 دقیقه ببینم، یه درس گفتار بشنوم، ترجیح بدم که نیم ساعت توی ریلز بچرخم و چشممو خسته کنه که سریعتر بخوابم، یا اگه قراره مثلا خودم رو رها کنم از گرفتاری زندگی، نیم ساعت بغلتم اون تو و اصلا نفهمم زمان چطور میگذره و این جای به شدت ترسناک. ببین اول به من بگو با این ترم موافق هستی یا نه، تا بعد من فکر میکنم اینجا باید با هم چالش داشته باشیم. به نظر تو دموکراتیزه شدن تولید محتوا، یعنی راحت شدن تولید محتوا و در دسترس عموم قرار گرفته شدنش، باعث مبتذل‌تر شدنش شده یا نه؟ قبلش بیا ابتذال رو تعریف کنیم. تعریف و فهم تو از کانسپت ابتذال چیه؟ ببین کلن اساساً تو صنعت هم اینجوریه، وقتی چیزی دموکراتیزه میشه یعنی تولیدش راحت میشه، از اصالت کم کم در قالب عمومی توهی میشه، یعنی کمتر آدم‌های اصالت اون صنعت رو حتی حفظ میکنن. من به حامد توکلی که سوال میکنم به ساعت، او هم این رو منشن کرد، بهش اشاره کرد که از وقتی راحت میشه، وقتی میکروفون جلو دهن همه قرار میگیره، وقتی اون دوربینه در دسترس همه قرار میگیره، وقتی تولیدش ارزان میشه، خب هر کسی به نظرش میرسه که من این صلاحیت رو دارم که بشینم و راجع به فلان چیز صحبت بکنم. حالا یا به مسئولیت اجتماعی فکر میکند یا نمیکند، یا میخواد وقت بگیرد یا نگیرد. مقوله من اینه که از اصالت توهی میشه، یعنی مفهوم تولید محتوا یعنی چی اساساً؟ اون محتوا از وجود محتوا توهی میشه. البته نمیگم میشود یا نمیشود، این سیر عمومی است و وقتی که در دسترس عموم قرار میگیره، غالبا متخصصینی که کارشون رو به ویژه تو حوزه مدیا سردبیری میکنن و پخش میکنن کمتر میشه. بنابراین نظارت کمتری هم روی اون کار انجام میشه و بنابراین ممکنه به ابتذال نزدیکتر بشه، یعنی اینکه صرفاً وقت بگیره، حتی جاهایی تبدیل میشه به ابزار کلاهبرداری دیگه. من دارم میبینم اینو تو شبکه‌های اجتماعی، شما میبینی. من ابتذال رو این تعریف میکنم، اینکه چیزی اضافه نکنه واقعا. ببین چند تا نکته رو به نظرم، یعنی چند تا پرسش میشه در آورد از توضیحی که این چند دقیقه اخیر دادی. اول خود مفهوم ابتذال، اینکه ما به چه امری میگیم امر مبتذل،
یا معیارهایی که احیانا براش وضع میکنیم چیه. خب یه تعریف‌های کلاسیکی براش وجود داره، ولی فهم خودم اگر که بخوام بگم راستش الزاماً این که با این تعریف تو مثلا فوتبال هم میشه امر مبتذلی شناخت، میدونی الزاماً تماشای بازی فوتبال هم چیزی به من اضافه نمیکنه. بعد احتمالاً دوباره بحث اون میره به این سمت که خب وقتی اینجا از این چیز چیه، میدونی، یعنی یه خورده بحث پیچیده میشه، یعنی بحث به یک جنبندی قطعی نمیرسه و تو وضعیت منتزع خودش میمونه. ولی چیزی که من میفهمم از ابتذال سطحی کردن امور غیر سطحیه. میدونی فلسفه امری سطحی نیست، ولی اگر که تو به یک کتاب در بیاری فلسفه در 20 صفحه، تو یک کار مبتذل کردی. خب مرور رخدادهای پیچیده اجتماعی و سیاسی و هنری امور مبتذلی نیستند، ولی اگر که تو بیای توی ریلز 15 ثانیه‌ای در مورد یک پدیده اجتماعی ابراز فضل بکنی، توی کار مبتذل کردی. من تعریفم از ابتذال اینه. خب و اینجا همزمان دارم یک مرزی هم با حوزه‌هایی میکشم که حوزه‌های سرگرمی، یعنی مشخصاً حوزه سرگرمیه. خب یعنی بلایند دیت من لیبل مبتذل روش نمیذارم، خب کاری باهاش ندارم، اینجوری بگم شاید بهتر بشه. کاری باهاش ندارم یعنی تو دایمنه مرور و واکاوی من قرار نمیگیره. شاید در مقام مصرف کننده منم بشینم ببینم میدونی، ولی الزاما حداقل کاری که خودم دارم میکنم و با اون هیچ شکلی هیچ وجه مشترکی بینشون نمیبینم. تونستم برسونم منظورم و از مفهوم ابتذال یا نه به فهم خودم؟ ببین متوجه هستم، ولی خب مثالی که زدی خیلی ارتباطی به صحبت من نداره. چون مثلا فوتبال رو مثال زدی، نه خب در این تعریف من نمیتونم اذعان بکنم فوتبال چیزی به کسی اضافه نمیکنه، نه اصلا اینطوری نیست. میتونه چیزهای فراوانی به کسی اضافه بکنه. خیلی بستگی داره به نگاه، یعنی به تعریفی که شما هم از ابتذال ارائه میدی. فوتبال میتونه حس همبستگی ایجاد بکنه، میتونه به عنوان ورزش هویت ملی رو تقویت بکنه، میدونی، یعنی اصلا یه زبان جهانیه، یعنی میتونه مردم و فرهنگ و کشورها رو گرده هم بیاره. نه این نیست منظور من از ابتذال. نمونش تولید یک محتوای کلیشه‌ای بی تحقیقه. وقتی یه نفر میشینه به عنوان مثال، درست میگی، راجع به فلسفه صحبت میکنه ولی کوچکترین دانشی ازش نداره، راجع به جامعه شناسی توضیح میده صحبت میکنه هیچ کوچکترین اطلاعاتی ازش نداره، وقتی میشینه ترویج خرافه میده، این برای من خود ابتذاله. این برای من ابتذاله و بازدید هم میگیره و این به این واسطه رخ داده از نظر من که دموکراتیزه شده، یعنی در دسترس عموم قرار گرفته. برای که فوتبال دوستا بهم حمله نکنم، من فقط این توضیح رو بدم که کماکان میخوام رو نظر خودم بایستم و بگم که ببین معیارها تو توضیح تو هم بود دیگه، معیارهای جهان شمولی نیستند. میدونی چی میخوام بگم؟ یعنی تو نمیتونی یه سری مبادی بذاری بگی که ببین این معیارها رو همه آدمهای جهان برش اتفاق نظر دارن. لذا اصلا در مورد خود مفهوم ابتذال هم همینه. اون چیزی که تو داری الان بهش اشاره میکنی یک شکلی از ترویج بیخردیه، میدونی، که الزاماً باز دوباره مرزی من قائلم بین امر مبتذل و ترویج امری فاقد خرد، تأمل و تعقل. تو از واژه دموکراتیزه استفاده کردی که واژه درستی هم هست. من میخوام بگم بیا با منطق بازار بهش نگاه بکنیم. یعنی حداقل من این گونه برام فهم این چه که در اتفاق میفته ساده تر. بازار آزاد یک منطق بنیادی داره و میگه که عرضه و تقاضا خودشون رو با هم دیگه الاین میکنن، منطبق میکنن. خب یک حقیقت بیاریمش تو حوزه کانتنت، اون تولید کننده‌ای که داره ترویج خرافه میده، به قول تو داره پکیج ایکس و ایگرگ و زد میفروشه، اون کسی که داره در مورد موضوع یا موضوعاتی بدون دانسته‌های پیشینی حرف میزنه، علالقاعده مخاطبینی داره دیگه، میدونی، یعنی یک مخاطبینی داره که منتج به این میشه که اون آدم بشینه تولید بکنه. یعنی اتفاقا به نظرم قصه اصلا مرغ و تخم مرغی نیست، میدونی، یعنی اول مخاطبه هست که تولید کنندگانی برش پدید میاد، یک اینسایتی طرف پیدا میکنه که ها آدما اینو میخوان مصرفش بکنن. باز میخوام برگردم روی اون مثال، همیشه این تاریخ هم این در واقع توده مخاطبه وجود داشته. خب حالا اگه پرسشت اینه که تو چطور میتونی این نسبت رو تغییر بدی، این یکی از کانونی ترین کارویژه های روشنفکران هر جامعه ایه.
میدونی؟ یعنی ما اگر قائل باشیم به وجود گروهی از آدم ها به اسم روشنفکر، رول اینا چیه؟ ما به کی میگیم روشنفکر؟ به کسی که ترویج فکر ورزی کنه دیگه، فکر بسازه، کار فکری بکنه و مصرفش رو افزایش بده. خب چقدر در جهان، ایران هم نمیگم، چقدر در جهان موفق بودن، راستش رو بخوای خیلی کم. یعنی اتفاقا برخلاف باز اون چه که باور یعنی مفروض یا پیش‌فرض خیلی از ماهاست، روند اشاعه در واقع فکر ورزی در جهان الزاما رو به صعود نیست، میدونی، رو به افوله. چون همین مدیومی که داریم در موردش صحبت میکنیم امر تفکر رو امر نالازمی داره جلوه میده. یه جایی از صحبتات گفتی که مخاطب دنبال اینه که میهمانی که داره یا فردی که داره گفتگوش رو میشنوه ازش یک بوتی در ذهن بسازه. یک علت خیلی ساده داره، چون من اگر که یقین داشته باشم هر آنچه که آرش میگه درسته و قطعیه، دیگه خیلی کارم راحت میشه، دیگه لازم نیست من فکر کنم. میدونی یه جورایی کار کرده ادیان هم همینه دیگه، شر فکر کردن رو از دوش تو بر میداره، بله. بارش رو از دوشت حس میکنه و زندگی خیلی راحت میشه. میدونی حالا تو اینو تعمیم بده به اون آقایی که میاد میگه که من چاکرای تو رو میگیرم آرش جون و مثلا گلدون خونتو بذار اونور تو بیماری ها حل میشه. ببین من فکر میکنم که شاید اون آدمه هم پس ذهنش این باشه که ببین این 2-4 تاش کار نمیکنه، ولی بذار امتحان کنم، ولی بذار این 2 تومنه هم بدم، این بسته هم بخرم، شاید شد. میدونی مسئله اون آدم است که با یه تشت یک ظرف ماست بغل دریا بوده و داشته میریخته تو آب و هم درست میکرده، بهش میگن داری چی کار میکنی؟ میگه دارم دوغ درست میکنم. میگه بابا اینجوری که دوغ درست نمیشه. میگه میدونم، ولی اگر بشه چه دوغی چی میشه؟ یه خورده بازی این شکلیه. خب قاعدتاً باید الان به این پرسش پاسخ بدی که آیا به نظرت همه باید صداشون شنیده بشه، یا به نظرت بعضی افراد نباید فرصت ابراز عقیده عمومی داشته باشن؟ و برای هر کدوم از پاسخهایی که میدی چرا هم در نظر بگیر. ببین اینم باز از اون پرسشاییه که پرسش زنده‌ایه. به خاطر هست دیگه چند سال پیش جک دورسی دسترسی خیلی ها رو توییتر بست. و ایلان ماسک باز کرد که الان رئیس جمهور آمریکاست، با منطق این که تو داری ترویج چیز میکنی دیگه، نفرت پراکنی میکنی، و ایلان ماسک با رویکرد آزادی بیان اومد و همه اون آدما رو دستشون رو باز کرد و خیلی از آدمایی که دستشون رو بست آقای جک دورسی آدمای پرت و پلایی بودن با هر قاعده ای، آدمای زن ستیز، مثلا راست افراطی مثلا جامعه غرب. یعنی میخوام بگم که من شخصا پاسخی براش ندارم. اونچه که موجوده، یعنی اونچه که موجوده و به نظرم کسی منتظره مثلا نظر یا تصمیم، میدونی هیچ آدمی نیست، قاعده ایه که سوار شده بر جهان. همین روی کردیه که تو میگی، آزادی بیان حد اکثری، دسترسی های حد اکثری و امکان بروز و ظهور حد اکثری برای همه آدم ها، و فی نفسه این اتفاق خوبیه. کما اینکه اگر که وجود نداشت، چه بسیار آدم هایی که امروز من و تو داریم مصرف میکنیم کانتنتشون و با خوشحالی داریم این کارا میکنیم، امروز در دسترس من و تو نبودن، میدونی. و به هر حال میشه گفت که یه بخشی از آفتش هم اینه دیگه. من اگر که بخوام به سوال قبلیت برگردم، البته سوال تو طرحش نکردی، من خودم میخوام در امتداد پرسش این وضعیت ابتذال بگم حالا چی کار میشه کرد. من راستش رو بخوام فکر میکنم که کار ویژه‌ای نمیشه کرد. این دکمه‌ای وجود نداره تو بگی آقا این دکمه رو بزنی از فردا همه محتوای درست مصرف کنن، همه در واقع به یک سطحی از فرهیخت معابی برسن که مثلا رفتارهای آنچنانی داشته باشن. من فکر میکنم حضور کاری که تو داری تو پرشین پوئتری میکنی، صادقانه حضور پادکست ها و ویدیوکست هایی که نمیخوام بگم فارغ یا بدون توجه به مخاطب، خیلی ولنگار هم چون من، دارن کار درست رو انجام میدن. میدونی اون کاری که باید بکنن رو دارن انجام میدن، با یک سطح کیفی خوبی هم دارن انجام میدن و اون دیده میشه.
خیلی زیاد نه الزامن، خیلی زود نه الزامن. آیا قراره تأثیر معنادار داشته باشه؟ نه الزامن. همین چند دقیقه قبل از گفتگو من داشتم توی ریلز اینستاگرام بالا پایین می‌کردم، دیدم که یکی از این خانم‌هایی که درس‌های انگیزشی و اینا میده توی هتل اسفیناس پلاس یه ایونت مثلا 2-3 هزار نفره برگزار کرده. خب با بادیگارد. آره دیدی دیگه. مثلا احتمالاً تو این کارو هیچ وقت نمیتونی بکنی، یا حداقل حالا شاید هم بتونی، ها نمیدونم، ولی واقعیت امرینه. من یقین دارم، اطمینان دارم روی یک تعداد از آدم مشخصا اثر مثبت گذاشتی، یه کاری کردی. خب آیا اون توده است؟ نه، اون آدم خودش منشأ یه اثری میشه و این میدونی همینطوری کوچولو کوچولو میاد جلوتر و میتونیم امیدوار باشیم که توی یک بستری از زمان به سمت بهبود میل کنه جریان قالب. کما اینکه همین الان ما وسط همین روند و رویه ما، یعنی من شخص خودم بخوام مثال بزنم، من واقعا خودم رو متأثر از بلاگرایی میدونم که مثلا اوایل دهه 80 اینا وبلاگ تخصصی تو حوزه تک می نوشتن. من خودم متأثر از نیکزاد نورپناهی میشناسم که وبلاگ خرس رو مینوشت و اصلا منو با ژانر ادبیات در واقع جستار نویسی آشنا کرد. میدونی شاید اگر که اون آدم در چند نفر خرس رو میخوندن، چند نفر نیکزاد میخوندن، نمیدونم، شاید مثلا 500 نفر، میدونی شاید مگر اون روزونا نمیخوندن مثلا مسیر زندگی من یه ور دیگه ای میرفت. حالا اینو دارم یه مصداق میکشم بیرون که بگم که یک، خوبه که با ناراحتی ولی آگاه باشیم به اینکه ما با یک جریان قالب مواجهیم و یک سری جریان‌های حاشیه‌ای. بپذیر که محتوای عمیق، محتوای درست، محتوای سالم، نه امروز که در همواره حداقل تاریخ معاصر ما جریان حاشیه‌ای بوده، میدونی، و تو هم امروز توی حاشیه‌ای، میدونی. حتما که تو الان جلوی دوربین بالا پایین بپری خیلی بازدید بیشتری میگیری تا اینکه بشینی مثلا مولانا بخونی. اینم چیزی نبوده که تو ندونی، میدونی چی میخوام بگم، یعنی چیزی نبوده که تو سورپرایز شده باشی. الان تو بنا به یک دلایلی اینو انتخاب کردی، آدمایی هم که تو رو میبینن و میشنون بنا به دلایلی انتخاب میکنن. لذا اون آدم‌ها یا اون محتوایی که دارن کار دیگه ای میکنن، من حداقل تصمیم گرفتم که توجه هم، یعنی میدونی، زاویه دیدمو ببندم، محدودتر کنم، بگم ببین اون جهانه رو من اصلا نمیفهمم راست رو بخوای و واردش هم نمیشم، بهشم فکر نمیکنم و سعی میکنم کاری که خودم فکر میکنم درست رو پیش ببرم. ببین میلاد، من از صحبتی که کردی این برداشت رو دارم، خب، که شما وقتی بدون توجه به مخاطب شروع بکنی اون چیزی که مد نظرت تولید بکنی، بدون توجه به این که چقدر بازدید میگیره، از اقتصادش هم صرف نظر بکنی، حالا بنا به دلایلی شاید امکان اقتصادیش رو داشته باشی که با این سیل مواجه بشی و خلاف جهتش شنا بکنی، اوکی، میتونی این کارو بکنی و میبری جلو. کاری که مثلا به عنوان مثال زدی، لطفاً البته دارم، من تو پرژن پویتری کردم و میکنم. اون روزی که من شروع کردم، خب مثلا خیلی من میدونستم که خیلی بعیده که مثلا آدم ها حاضر باشن بیان 1 ساعت شاهنامه خوانی ببینن با معنی دقیق کلمه به کلمه، ولی الان که با هم صحبت میکنیم 5000 نفر شاهنامه خون سفت و سخت شدن تو همون کانال و من هر اپیزودی که از شاهنامه آپلود میکنم تا الان مثلا از 70 قسمت رفتیم جلو، 5000 نفر میان میبینن سفت و سخت تا پیگیرشن که خب بعدیش چی شد. اینو میفهمم، ولی یه چالش اینجا به وجود میاد میلاد. ببین من رنج ولی میکشم از این اتفاقی که تو جامعه هم داره میفته. یعنی وقتی بیرون رو نگاه میکنم اینجوری نیست که من بگم آی فلانی رو نگاه نکنید. من اتفاقا تا مغز استخون به بازار آزاد معتقدم. یعنی معتقدم که روش صحیح اینه و به هر شکل و شمایلی کسی بخواد جلوی این رو بگیره نه تنها شکست میخوره بلکه شاید درک دقیقی از مفهوم آزادی نداره. من باش موافقم 100%. ولی از اون ور اگر فقط این دید محدود بشه، این لنز کاملا زوم بشه و بسته بشه و اون سمتی که میگیم مخاطب ما نیست،
اون سمتی که عادت نکرده بشینه 2 ساعت محتوایی رو ببینه که بعدش هم 24 ساعت تازه بعد از اون 2 ساعت ذهنش رو درگیر بکنه، فکر کنه که چی شد، من الان باید برم بنیانهای فکریمو دوباره زیر و رو بکنم، من تا الان یه همچین شناختی راجع به فلان چیز داشتم، حالا بیام عوضش بکنم. بعد که عوض میکنه از اون 2 ساعت و 24 ساعت هم رد میشه، کل چندین سال زندگیشو احتمالاً باید زیر و رو بکنه و شخم بزنه و تازه مواجه بشه با اینکه من اصلا این مدت داشتم چیکار میکردم. ما میتونیم یه راهکار اینه که لنز رو ببندیم. یه مسئله دیگه مسئولیت اجتماعی هم هست. اونو چه شکلی تو قالب این تعریف میکنی؟ یعنی ببین من زجر میکشم میلاد، من زجر میکشم از این که میبینم آدما میان کانتنت درست میکنن، کانتنت ها تو اینستاگرام دیگه داری میبینی دیگه که نمیدونم فلان چیزو اگه میخوای فلان چیز بشه فلان چیزو کامنت کن، من فلان چیزو بیام بهت بگم، من فلان چیزو بهت بفروشم. و خب عموم مردم میبینم که اطلاعاتی راجع به این موضوع خیلی هاشون ندارن. یه زمانی مثلا این درگاه‌های بت غیر قانونی بود که خب میدیدی که چه اتفاقاتی داشت میافتاد، همه رفته بودن سمت این موضوع، تمام اون بلاگرایی که خیلی تعداد بازدیدکننده زیاد داشتن به ویژه بیرون از ایران رفته بودن سمت تبلیغ سایت های بتی که من مشکلی ندارم با اینکه کسی بخواد شرط بندی بکنه به من و شما مربوط نیست، ولی این سایت ها رگولاتوری نداشت پشتش، یعنی قانونی نبود. حالا شما ممکنه بیرون از یعنی اون کار یه نفر نمیتونست توی چه میدونم توی آمریکا انجام بده و به زبان انگلیسی اون رو تبلیغ بکنه، 2 دقیقه بعدش میومدن کتبسته میبردنش. چون اونجا شما تو لاس وگاس هم میخوای بری قمار کنی، قانون داره، قاعده داره، یعنی شما اگه دوچار مشکلی بشی میتونی اعتراض بکنی. تو این وبسایت هم چیزی نداشتیم و الان رد شده، اون ترند رد شد گذشت، الان ترید اومده وسط و اول پکیج ترید میفروختن، بعد الان پکیج ها رو رایگان کردن. اگه دقت بکنه مخاطب، من خواهش میکنم به این موضوعات یه مقدار دقت بکنید، پکیج ها رو رایگان کردن امروز و الان که نگاه بکنی همه میگن فلان عدد رو برای ما بفرست، من آموزشم رو رایگان بد میدم و رایگان میدن. اون پکیج رو که دادن اون طرف رو تبدیل میکنن به تریدر ضررده و بعد در انتهای همون پکیج رایگانی که بهشون ارائه میکنن مثلا لینک یه صرافی رو میدن که خب اونجا یه بروکر داره که خب شما بیا ترید تو این تو بکن و اونجا حالا همه چیز تو از دست میدی و من زجرآوره برام اینا رو میبینم. و خب اگه مسئولیت اجتماعی رو نبینیم این وسط و ما فقط بیایم لنز رو ببندیم، کار خودمون رو بکنیم، بریم جلو و بی توجه باشیم به اینکه تو جامعه چه اتفاقی داره رخ میده، چه باید کرد؟ ببین نمونه هاش کم نیست. الان من نمیدونم جورجندی رو دنبال میکنی یا نه، کم آورد دیگه یه نقطه‌ای به بعد. چه خوشحال شدم که اسم محمد آوردی. من همینجا میخوام آقای درود بهش بفرستم که یک ارتش یک نفر است و سالیانی از عمرش رو گذاشته و روی این قصه داره کار معنادار میکنه. ببین آرش، چند تا چیز به ذهنم میاد. اول این که یک شرایطی ما داریم در ایران امروزها و این روزها که به نظر من عامل همه اون چیزیست که تو گفتی. واقعیتش اینه خیلی غمگینم از این که میخوام اینو بگم ولی تا وضعیت این چنینه، پکیج فروش ها و تریدر ها و سیگنال فروش ها و همه اینا رو جمع بکنیم توی یک توصیف رویا فروشان باقی میمانند. میدونی وضعیت امروز این شکلیه که با هیچ فرمولی آتیه روشن نیست از منظر اقتصادی برای بخش بسیار بزرگی از جامعه و توی یک اینطور شرایطی آدم ها مواجه میشن با پیشنهادهایی که سطح بالایی از اغواگری رو داره. خب این پیشنهاد خیلی پیشنهاد وسوسه کننده یه که تو بیا من یه چیزی به تو بدم، مثلا یه کاری بهت یاد بدم از سر ماه مثلا ماهی 100 میلیون تومان در بیار، برای آدمی که داره روزی 10 ساعت کار میکنه و احتمالاً 15 تومان هم در نمیاره. میدونی یعنی میخوام بگم که عنصر شرایط موجود رو نباید فراموش کنیم. میدونی آره روشنگری مهمه، کاری که محمد روجندی میکنه بسیار مهم و تاثیرگذار و شریف و ارزشمنده، ولی واقعیت امر اینه که اون آدم که تصمیم میگیره بره این پکیج رو بخره، بره با اون آدم کار بکنه، این گونه هم نیست که از حد اقل تعقل برخوردار نباشه.
این گونه هم نیست که خودش متوجه نباشه که این پیشنهاد مسئله داریه، ولی آنچنانی در تنگناست، آنچنانی تحت فشاره که احتمالاً یک جایی از ذهنش میگه که بذار اینم امتحانش کن. اینو با آگاهی خدمتت عرض میکنم و تصورم نیست، یعنی گفتگو داشتم با تک و توکی. درست میگی، من برخورد داشتم میلاد، برخورد داشتم. یعنی میخوام بگم که ببین یه شرایط اینچنینیه. از اون ورم تو یک اشاره کردی به رگولاتور. همین الان که من و تو داریم حرف میزنی، شرکت‌های رسمی و قانونی و داخل ایران که مجوزهای متعددی گرفتن در زمینه خرید و فروش رمز ارز، چیزی حدود 1 ماه که درگاه‌های رسمیشون رو بانک مرکزی مسدود کرده با این شعار و با این هدف که جلوی نوسان دلار رو بگیره. من اصلا سواد مالی ندارم، نمیدونم این تصمیم عاقلانه‌ای هست، درسته یا نه. در همین شرایط پلتفرم‌های غیر قانونی شرط بندی درگاه رسمی دارن. من راستش اونقدر آدم معتقد به مثلا تئوری توطئه و اینا نیستم، ولی راستش اونقدر آدم ابلهی نیستم که فکر کنم اینا نمیدونن اینا دارن کار میکنن. مسلمه. چی میخوام بهت بگم؟ لذا پیش فرضم بر اینه یا فهمم اینجوریه که یه شرایطیه دیگه، شرایط سیاسی، اجتماعی، فرهنگی، اقتصادی و پلاس یه جاهایی که یه آدمی یک سطحی از برخورد رو باید داشته باشه دیگه. میدونی آقا، اگر من کلاه بردارم، اگر که به اسم نمچیش خودرو میام مثلا به آدم ها سودهای اغواگر تو همین مملکت دارم پیشنهاد میکنم و 7 سال کار میکنم و هیچ کسی با من کاری نداره، میدونی اگر که من حالا بخوام بیارمش تو سطح کار خودمون، اگر که من یه پیجی دارم، یه صفحه‌ای دارم که دارم توش مثلا ترویج رسمی خرافه میدم، نمیدونم دیدی دیگه، دعا میفروشم، اینو میفروشم و اسمم مشخصه، دفتر و دستکم مشخصه و هیچ کسی با من کاری نداره، بعد اون ور میبینی که کنسرت فرضی برگزار میشه، فرداش همه آدماشو دستگیر میکنن. من اونقدر احمق نیستم یا فکر میکنم نیستم که فکر کنم دستگاه قضایی ما متوجه این تخلفات نیست. اولویت‌هاش چیزای دیگریه. میدونی خلاصه کنم عرایزم، من فکر میکنم که حتما که آگاهی بخشی خیلی اثرگذاره، ولی همه جای دنیا رگولاتور حافظ منافع مردمه، مراقبه که سر من کلاه نذارن. میدونی نه به عنوان صغیر به من شهروند در هیچ کجای دنیا نگاه نمیشه، یا حداقل کشورهایی که یک سطح مناسبی از دموکراسی برشون حاکمه، ولی حافظ منافع منه. من این حس رو توی مملکت خودم ندارم، این حس رو ندارم که نظام حاکم مراقبت داره میکنه از من شهروند، حواسش هست که سر من کلاه نره، حواسش هست که من دچار زیان نشم. خب این وسط میلاد این رگولاتور رو ما نداریم. واقعیتش اینه که این کاملا مشخصه. مثال زدی راجع به مثلا کنسرت فرضی، مثال زدی. یک بخشی از سازوکار، حالا نمیدونم چجوری بهش بگم، امیدوارم استفاده از این عبارت بعداً ایجاد مشکل نکنه براتون، یک بخشی از این لشکر سایبری که شما توی شبکه‌های اجتماعی میبینی و خب مشخصه اینا از کجا لید میگیرن، یعنی مشخصه که به شکل گروهی چه فعالیتی رو انجام میدن. اینا میریزن در شبکه‌های اجتماعی و خب این هزینه صرفش میشه و شروع میکنن ایراد شک کردن مثلا به اون موضوع و بعد حاکمیت میاد پشت این موجی که درست میکنه سوار میشه، اون آدم رو میگیره، واکنش اجتماعی رو میبینه و بعد فردا رهاش میکنه و بعد مرحله بعدی همون لشکر دوباره میاد تو اینترنت با ظاهر دیگری که خب مثلا خب پس این با فلانیات بود دیگه که الان گرفت، پس چرا فلانی فلان شد گرفتنش، این که گرفتنش فلان نشد و خب رهاش کردن، پس این بعد تئوری توطئه ایجاد میشه، پس این با اوناست و این داره ما رو سرگرم میکنه و از این مسائل شما زیاد دیدی. این حجم عظیم از قدرت سایبری که شما تو توییتر اگه تردد بکنی میبینی که وضعیت چیه دیگه. تو توییتر این میتونه میتونه اگر اندکی عقلانیت باشه در اون حکمرانی میتونه صرف آگاهی رسانی بشه و خب اون نمیکنه، عقلشو نداره، فکر نمیکنم اینطور باشه، اولویتش نیست.
آفرین، این واژه آخرت واژه درستیه. من راستش اینکه توی دستگاه حکمرانی، چون به هر حال وقتی هم که میگیم حاکمیت و حکمرانی، ما داریم در مورد یک نهاد، یک ایده غالب الزاما حرف نمیزنیم. واقعیتش اینه که ما یک دستگاه حکمرانی داریم که اتفاقا درون خانوادگی تنازعاتی هم بینشون هست که یه وقتای نمودش در واقع عینی و علنی هم میشه. اونچه که من فهمیدم به عنوان یک شهروند، یعنی به عنوان یک آدمی که داره توی مملکت زندگی میکنه، داره مشاهده میکنه رویدادهایی که بر زندگیش داره اثر میذاره، مسئله اولویت، مسئله الزاما ندانستن آن کار که درست است نیست. مسئله اینه که اولویت الان به نظر میاد که چیز و چیزهای دیگریه، میدونی. و خب سر این تعریف اولویت ها هم الان یک تناقضایی هست. یه نکته هم لازم میدونم اینجا بگم، یه گفتمانی که در واقع میشه گفت یکی از بحث‌های قانونی متخصصان حوزه جامعه شناسی در این ایام مسئله اعتماد اجتماعی. مثالی که تو زدی در مورد اون چه که داره در شبکه‌های اجتماعی اتفاق میفته و اون بلایی که حقیقتاً داره سر هر آدمی میاد در هر جایگاهی که نظری جز جریان غالب داره، میدونی. در واقع این کنسل کالچری که برای آدم‌هایی در واقع در برهه‌های مختلف، از روشنفکران بگیر، یعنی از شخصیت‌های شاخص بگیر، تا کاربران عادی من و تو و آدمای دیگه که فقط دارن ابراز نظر میکنن و احتمالا اون نظره، این یکی از عواملیه که منتج و منجر به این شده که ما در واقع توی جامعه‌ای داریم زندگی میکنیم که آدم‌ها اعتمادشون به هم حد اقلی شد. ما آدم‌ها رو از عرشی به فرشی میکشونیم تو سالهای اخیر، از شجریان، از علی دایی، از مهران مدیری، ببین به همه این آدم‌ها حتما که میشه انتقاداتی وارد کرد، ولی اینکه این چنینی با آدم‌ها مواجهه بکنیم اثرش شده این که امروز من اگر که تو توییتر میخوام یه توییتی بکنم، حواسم باید به این باشه که چه بازخوردهایی میگیرم. و دیگه به این آگاهی رسیدم که یه جایی من با امیر عباس که تو کارگاه حرف میزنم یه جمله گفت، یه خورده دردم اومد راستشو بخواد. گفت ببین من ترجیح میدم در مورد موضوعاتی حرف نزنم، نه اینکه الزاما خط قرمزی باشه یا نه اینکه الزاما مشکل اونجنینی واسم پیش بیاد. حالا اینا ترجمه من زیر متن حرف اون مستقیما بیان نکرد، چون حوصله این درد سر ندارم. اما خیلی بهش حق دادم و از این که بهش حق دادم دردم گرفت. میدونی ابتدای صحبتمون یه جایی تو پرسیدی که با خط قرمز ور میری یا نه. راستش یه وقتایی هم اینه ماجرا، یه وقتایی اینجوری هم که سرم، یعنی حوصله‌ش رو دیگه ندارم، حوصله این که بیام بدیهیات رو واسه آدم‌ها توضیح بدم و دیگه ندارم، میدونی. و این اون جایی که به نظرم مسئله، یکی از مسائل ماست همین تضعیف بنیان اعتماد اجتماعی توی ایران این روزها. این منجر به خودسانسوری میشه، درست داری میگی. یعنی یه طرف موقع توییت کردن به این فکر میکنه که خب الان من مثلا به عنوان مثال اسم فلان سمبل که ازش حیثیت زدایی شده توی توییتر رو نیارم، چون بعدش موجی از بد و بیراه همراه میشه. من به فلان موضوع که هواداران رادیکالی داره نپردازم که بعدن فلان نشه اعلان نشه. و ببین من اینو میفهمم که نمیشه از آدم ها انتظار داشت که حتما بیان و این هزینه رو بدن، ولی خب این رنجاورم هست دیگه. یعنی اگه کسی نخواد بیاد این هزینه رو بده، خب اصلا چجوری میشه اطلاعات دقیق به مردم مخابره کرد که هیچ؟ اصلا کار به نقطه‌ای میرسه که آدم‌هایی که حتی میان و حاضر میشن که هزینه بدن رو جامعه میبره گوشه رینگ. یعنی جامعه هم همراه با اون ترندی میشه که بر اثر ناآگاهی چیزی بهش حقوق نمیکنه و خب اون فعال رو هم میبره گوشه رینگ. و بعد من با این موضوع برخورد کردم، اصلا شگفت زده شدم. یعنی توی یه برهه‌ای شما راجع به هر چیزی اظهار نظر میکردی و استوری میذاشتی، مورد هجوم واقع میشدی که مثلا به عنوان مثال این با خودشونه، این با فلانه، این با بیساره. و بعد میومدی تلاش میکردی بفهمونی که ببین شما به عنوان یک مخاطب در این جامعه که درگیر این معضلات و مشکلات هستی، یک سری فعال داری. هر کس هم به روشی دلش میخواد که یه فعالیت مدنی بکنه، حالا در توانش یه چیزی هست، یه امکانی رو داره. به نظر اونی که شما پروژه مینامیدش پروژه نیست، به نظر شما پروژه این. به نظر میاد شما پروژه هستین و هدف
استفاده از شماست. خیلی تعبیر درسته و خیلی باهاش موافقم. آره من 2 تا نکته رو بگم. یکی این که از یک جایی از زمان که نمیدونم از کجا بوده، ولی یک جایی من به خودم اومدم دیدم که وضعیت این گونه است. مشخصا دارم در مورد سال 1401 صحبت میکنم، البته دامنش به قبل هم میره، که همه آدم ها انگار که مسئله شون از احقاق حقوقشون زاویه هدف گذاریه تغییر پیدا کرد به این که من بیام خودی و غیر خودی رو تمیز بدم. میدونی؟ یعنی آدم ها شروع کردن به تلاش برای اینکه تو با منی یا بر منی، و این با منه، این خودیه هی تعریفش تنگتر شد و این یک برهه‌ای که تا همین امروز هم در امتداده و به نظرم هنوزم ما تو همین وضعیت این منجر به این شد که گفتگو به محاق بره. میدونی؟ امر گفتگو فکر میکنم این توی گفتمان آقای عبدالکریمی هم خیلی این روزها رایجه و اون بنده خدا هم چقدر داره فحش میخوره. ریشه همه مسائل رو حالت به تعبین ایشون نقل مضمون میکنم، میگه که آقا ما تا وقتی یاد نگیریم با هم دیگه بشیم حرف بزنیم و فقط مسئله‌مون این باشه که من نظر خودم رو بیام حقنه کنم بر تو، حالا این تو ممکنه توی فرد باشی، توی جریان باشی، توی نحله فکری باشی و غیره، بازی تو همین وضعیت میمونه و به نظر میاد اون کسانی هم که باید متأثر بشن از این فضا و فراینده خیلی از این وضعیت ناراضی نیستن. میدونی؟ یعنی ترجیح اینه که من بیام تو رو بزنم تا اینکه اون کسی که باید بزنم. خیلی سعی کردم غیر مستقیم بگم منظورم. نه متوجهم، تا اسم ایشون هم آوردی و انتقادات فراوانی البته به عملکرد ایشون هم وارد هست. میدونم که نقدهای غیر منصفانه هم به ایشون میشه بابت گفتمانی که پیش گرفته، که البته هدف پشتش رو میشه درک کرد که چیه، ولی به عنوان کسی که تا یه نقطه دنبالشون میکرده انتقادات جدی هم اتفاقا به گفتمان ایشون یا حداقل نوع بروز و ظهورش تو شبکه‌های اجتماعی وارد هست که من نمیپردازم به اون، اصلا محل بحث ما نیست. ولی اصلا این بحث رو پیش کشیدم که بگم من از یه نقطه‌ای باهات دچار چالش میشم، از اون نقطه‌ای که تو معتقدی که ما باید لنز رو ببندیم و بقیه کار نداشته باشیم. این یه کارکرد داره، این که من به عنوان یک شخص یک محتوایی رو تولید میکنم و خب کاری ندارم که کی بهش نگاه میکنه و کی بهش نگاه نمیکنه، و اونی که میخواد به شکل کیفی بیاد وقتش رو بگذرونه من رو نگاه میکنه و بقیه هم که دلشون میخواد هر چیز دیگری رو نگاه بکنه، خب من کاری ندارم. خب این از این بخش میپذیرمش، به من کمک میکنه چون آسایش خاطر بیشتری دارم، درگیر یک سری مسائل نمیشم، خیلی رنج این که چه کسی چه چیزی میبیند رو هم متحمل نمیشم. ولی یک جایی به چالش میخورم که معتقدم همیشه هم این لنز نباید بسته باشه، باید این لنز رو باز کرد، چون تعداد آدم هایی که براشون مهمه اون بیرون داره چی میگذره و اون آدم هایی که حاضر نیستن وقتشون رو برای محتوایی بذارن که چیزی بهشون اضافه بکنه و خب درگیر همین مسائل متعددی هستن که من و تو الان راجبش بحث کردیم، رو یک حکمران باید بیاد فرهنگ سازی بکنه براشون به عنوان نهاد حاضری که قدرت اطلاع رسانی در ابعاد عمومی داره، صدا و سیما داره، که اون نمیکنه. و من فکر میکنم اون به عهده ماست که بکنیم. و من اگر به عنوان مثال میگم مهمان دعوت میکنم تو برنامه، به این فکر میکنم، نه اینکه رضایت او رو جلب بکنم، رضایت اون بخشی که میره و محتوای ترند میبینه ها، نه، ولی ترجیح میدم حتما به نوعی به اون بپردازم که اگه چشش خورد یه قلابی بشه براش و بیاد تو و ببینه که چی داریم میگیم ما. یعنی مهمونی من داشتم که نمیدونم میبینی برنامه رو حتما پیگیری میکنی، مهمون داشتم از این مثلا گرایش جنسی خاصی و کامنت ها رو من باز گذاشتم که بیاد. خب خیلی ماورای تصور من همه همدلی کردن باهاش و درکش کردن، ولی کامنت های هم بود که فوش و بد و بیرا میدادن. من خیلی برام مهمه که اون آدم اینو ببینه،
خیلی برام مهمه. اونجا لنزمو باز میکنم، میگم حتما بیاد، اصلا یه جوری من اونو تایتل میکنم که تو بیای ببینی. حتی اگه میخوای فوش بدی، فوشتو بده، عیبی نداره، ولی برو. من به بروز و ظهور ظاهریت کاری ندارم. ببینم فکرتو درگیر میکنه یه جایی یا نه. به نظر من باید این کارو بکنیم. ببین 2 تا پاسخ میتونم بگم در کمال صداقت. اینکه من کار ویژه خودم رو حداقل در کارگاه حل همه مشکلاتی که در پیرامونم میبینم نمیبینم، چون خودم رو آدم کم توانی میشناسم، خیلی صریح و در کمال صداقت. پتانسیل، ظرفیت و استطاعت این که بخوام مسائل متعالی یا مسائل بزرگتری رو هدف قرار بدم در بضاعت امروزم نمیبینم. من نمیتونم تصور کنم همچون محمد جرجندی بخوام به جنگ یک وضعیتی برم. میدونی چی میخوام بگم؟ با همه وجود تحسینش میکنم، با همه وجود فکر میکنم که چقدر خوب ما آدمای دیگه مثل محمد جرجندی داشته باشیم، ولی کار ویژه من نیست. این نکته اول. پاسخ دومم این که راستشو بخوای من یه کوچولو نتیجه گرام حقیقتا. خیلی از این مدل‌ها نیستم که امروز یه بذری بکارم مثلا 50 سال دیگه محصولشو ببینم. یعنی مایوست میکنه اگه نبینی. اون که متوجهم. آره، یعنی راستشو بخوای ما قبل‌تر که با هم دیگه یه روزی داشتیم حرف میزدیم و اینا که چرا داری، یکی از پرسش‌های تو این بود که خب چرا داری این کار رو میکنی اگر که داری میخوای مصرف نشه؟ خب چه مرگی داری مثلا خودت تاثیر کردی. من جلو دوربین نمیتونستم اینجوری بگم. آره صادقانه. بعد که اینو یعنی راستش ممنونم که اینقدر با تشر گفتی، مجرد این شد که خود روش تحمل کنم بی تعارف. و اینجوری بودم که ببین من دارم حال میکنم با این کاره، نمیخوام این فرمیشن رو امروز حداقل نمیخوام تغییرش بدم. و رسیدم به این نکته که حالا از محل تأمل، یعنی از پرسش تو آغاز شد و یه خورده موضوعات دیگه که درگیر شد، اینجوری بودم که ببین میدان نبرد من الزاما مبارزه با جهل فراگیر نیست. خب اون توده رو من اصلا ببین راستشو بخوای اون کسی که مثلا میره صفحه فال میبینه، اون کسی که میره پکیج میخونه رو میخره رو، راستشو بخوای آرش من اصلا نمیشناسم اون آدمه رو، هیچ احساس مشترکی باهاش ندارم و راستش هم بخوام بگم کارویژم هم نیست که برم بشناسمش که برای اون یه کاری بکنم. میدونی من ترجیح میدم آدمایی که یه خورده به من نزدیک‌ترن، یه خورده من اون آدمه احتمالاً منو بهتر میفهمه، من اون آدمه رو یه خورده بهتر میفهمم. میدونی سعی کنم این کامیونیتی رو بزرگ کنم و فکر میکنم این آدم‌ها احتمالاً میتونن تأثیر ثانویه‌ای داشته باشن. یه روزی یک ایمیلی من گرفتم که یه آقای معلمی در یک شهرستان دور افتاده در کوهگیلوی بوی رحمر برای من نوشت که من هر هفته اپیزودهای تو رو میشنوم و خلاصه از اون رو میرم برای بچه‌های مدرسه روایت میکنم، با این هدف که این آدم‌هایی که توی مدرسه و روستایی دارن درس میخونن که راه درست به شهر ندارن، در ذهنشون این ایده شکل بگیره که تو هم میتونی یه روزی یه آدمی باشی که حرفی برای گفتن داشته باشی و یک جایی از زمان و در جایی از مکان بتونی برای دیگرانی روایت کنی. چقدر لذت بخش این بازخورد. راستش آره، و من خدای شما شاهد است از اون روز تا به الان شاید 2 یا 3 هفته شده که بجز جنبش مهسا توی اون برد، خب خیلی هممون دیگه نه دل و دماغشو داشتیم و اینا، شاید 2-3 هفته بوده که هم منتشر نکردم. من اصلا نمیدونم اون آقای هنوز کارگاه رو میشنوه یا نه، حدسم میزنم شاید دیگه نشنوه چون ریل کارگاه خیلی عوض شده، ولی هنوز هر وقت که تنبلیه یه کوچولو میاد سراغم اون ایمیل رو باز میکنم و دوباره میخونمش. پین کردم توی این باکس من هیچ وقت اینو از این باب گفتم، من نه صلاحیتش رو دارم، نه زبانش رو دارم، نه مهارتش رو دارم که برم مستقیم با اون بچه حرف بزنم، با اون آدمی که از من فاصله زیادی داره و راستش رو بخوای آسیب‌های رفتارهای اینچنینی رو هم دیدم. میدونی من چند اپیزود پیش با آقای حسنی که مدیر عامل انجمن کودکان کاره حرف میزدم و ایشون به درستی تصریح میکرد که آدم‌هایی با نیات خیرخواهانه میان کارایی رو میکنن که آسیب‌های دوچندان میزنه به بچه‌های کار. حالا میخوام بگم اینو تو تعمیم بده به جاهای دیگری. من ترجیح میدم که اگر که
کارگاه یه نیمچه رسانه‌ای یه مخاطبی داره، من روی اون یه نیمچه تأثیری بذارم و اون آدمه به عنوان یک واسط بتونه یه کار بزرگتری بکنه توی یک بستری از زمان. ولی من راستشو بخوای نیاز دارم که امروز این بازخورده رو بگیرم، امروز نتیجه هر رو ببینم. میدونی نمیدونم چقدر سوال تو جواب دادم یا نه به درک مناسبی از هدف رسیدم و اینکه خوبه که هستی. من نمیگم همه حتما باید به این جدال برن، چون هزینه هم داره، به ویژه اگه داخل ایران آدم زندگی بکنه، مهمونش داخل ایران باشه. اصلا مسائل متعددی هست که من نمیتونم از همه انتظار داشته باشم. به ویژه دروغ بهت نگم، بیشتر از اون تولید کنندگان محتوایی که خارج از ایران هستن این انتظار رو من دارم، به درستی یا به غلط، که به مسائلی بپردازن که فلان شخص که تو ایران داره محتوا تولید میکنه خیلی هزینه سنگینی باید براش بپردازه، یا شاید هم فکر بکنه هزینه سنگینی ها، ولی این استراب رو داره که من الان بپردازم به این موضوع، بعدن کل سازوکار زندگی من زیر سوال نره. ولی اون که کانتنت درست میکنه بیرون از ایران، خب خیلی از این دغدغه ها رو نداره و خیلی برای من رنج آوره که به ویژه محتوایی که بیرون از ایران تولید میشه رو وقتی میبینم که به بعضی مسائلی که خیلی دستش باز راحت بپردازه، کسی هم بهش خورده نمیگیره، مسئله هم ایجاد نمیشه، حتی اگر ترددم به کشور داشته باشه حساسیت اونقدی برش نیست، چون بیرون از ایران، مهمونش بیرون از ایرانه، مخاطبش میدونی اونقدر ممکنه توی پلتفرم داخلی که تولیدش نمیکنه فراگیر نباشه، حساسیت زا نباشه، ولی نمیکنن، ولی این کارو نمیکنن و این خیلی برای من عجیبه. از اینا بگذریم. من یه چیز دیگه فقط اضافه کنم. من داشتم میگفتم یه 2-3 تا دلیل آوردم. اولیش مسئله مندی و دغدغه و کارویژه خودم بود، دومیش پراگماتیست بودن و اون هدف گرا بودن، هدف تنجبل ملموس. یه نکته سومی هم وجود داره. مخاطبم اینجا الزاما تو نیست یا پر آدمی که این مفروض رو داره که من میتونم یک کاری از جنس مثلا فرهنگ سازی بکنم یا یک جریانی رو تغییر بدم. این پارادایم های اجتماعی، هنجارها و ناهنجاری هایی که در سطح جامعه رواج پیدا میکنن، نه اموری هستند که به یک باره پدید بیان و نه رخدادهایی هستند که به یک عامل وابسته باشن. میدونی، یعنی همین مواردی که تو رو آزار میده و من فکر میکنم هر آدمی رو آزار بده، محصول یه عالمه شرط و شرایطه. میدونی، اگر که آدم ها میرن پکیج میخرن، اگر آدم ها میرن پیش رمال، اگر که آدم ها مثلا میرن کار ایکسو میکنن یا محتوای زدو میبینن که به نظر من تو و آدم های بسیاری همه اینها امور باطلیه، نمیشه به یک علت روی یک علت دست گذاشت و مثلا بگیم که این عدم آگاهیه و تو اگر متر عدم آگاهی رو مشکلش رو حل بکنی قصه تغییر میکنه. میدونی، یک مجموعه ای از شرایط بایستی توی یک بستری از زمان به سمت تغییر بره که این کجندی ها در واقع، کما اینکه تو جوامع مترقی مثلا مگه در آمریکا ما مثلا با مسائلی که در ایران مواجهند، کما اینکه اونجا هم تو میبینی فرقه گرایی وجود داره، اونجا هم تو میبینی خرافه گرایی وجود داره، اونجا هم پکیج فروشی وجود داره. یعنی میخوام بگم امری محدود به جغرافیا، اونا 3-4 قدم ما جلوترن. من اگر که بخوام نه راهکاری برای برون رفته از این شرایط، نقش خودم و اونجایی که خودم ایستادم با درد و خونریزی پذیرفتم که این مسئله قرار نیست تغییر کنه، یا تغییر قراره اونقدری تدریجی و کند باشه که احتمالاً از ظرف عمر من خارجه که نتیجه خیلی متفاوت رو دیدن. ولی یه چیزی رو میتونم ببینم و اون این که توی این سالها، حداقل تو 15 سال گذشته که من به عنوان یک بزرگسال داشتم زندگی میکردم، حالا قبلش دیگه خیلی اختیارم دست خودم نبود، چیا رو من تاثیر گذاشته؟ تأثیری که امروز میتونم تأثیر مثبت قلمداد کنم. خب من راستش رو بخوای هیچ آدمی توی زندگی من تا الان نبوده که بگم ببین این آدمه، این کتابه، این تصمیمه، این کاره زندگی من رو تغییر داد. خیلی شعاری بخوام حرف بزنم یه چیزایی میتونم بالاخره اگه اصرار کنی یه چیزایی میتونم بگم، ولی واقع بینانش اینه که یه عالمه رویداد بوده. این حرفی هم که میخوام بزنم به زعم خودم خیلی حرف گنده‌ایه، ولی من ترجیح میدم به جای این که بخوام هدفم این باشه که یه کار متعالی بکنم، هدفم این باشه که بتونم یکی از این بی‌نهایت نقطه باشم برای یه آدمی که داره کارگاه رو میشنوه. ببین بعضی از معضلاتی که تو جامعه باش مواجهیم و الان با هم راجع به صحبت کردیم، علت که نه علت العلل داره.
که احتمالاً خب ما توان مقابله با اون علت العلل رو نداریم. بخش اعظمی از اتفاقاتی هم که میفته حاصل مجموعه ای از دلایل که یک انسان 10 انسان و 100 انسان نمیتونه به کل مجموعه این دلایل بپردازه. اینا درسته. ولی این که اصلا نه حتی کس دیگری اگر یه همچین ادعایی داشته باشه که من دارم میام فرهنگ سازی بکنم، خیلی ادعای عریض و طویلیه. یعنی همچین ادعایی، کسی همچین ادعایی رو بکنه جلو چشم من اول شک میکنم به هدفش و اصلا میزان دانشش که تو چه موقعیتی قرار گرفتی که همچین ادعایی رو داری میکنی. نه، ولی هدفم اینه که گفتگو بکنیم راجبش، بیانش بکنیم. ببین خیلی با تو همدل و موافقم و راستش یه جایی هم که ارجاع دادم به آقای عبدالکریمی، منم با یه بخشی از آرایشون البته مسئله دارم پرانتز بسته و تاکید ایشون بر گفتگو. راستش من خیلی به جد بر این باورم که گفتگو کردن یه متن داره. الان بین من و تو یعنی مثلا یکی میتونه اینو بنویستش یا با این ابزارهای هوش مصنوعی میشه متن گفتگوی من و تو رو در آورد. واحد خاصیت داره. حالا این ممکنه با یه مهمونی که از من خیلی آدم حسابی تره مثلا عدد بزرگتری باشه، با عدد کمتری، یا واحدی داره. یه زیرمتنی داره که این زیرمتن الزاما قابل توصیف هم نیست، یا شاید توصیف تو، قرائت تو با من، با آدمایی که بعداً قراره ببینن و بشنون متفاوت بشه. این که من اصلا کجاها دارم تو رو میشنوم و کجا دارم تو رو نمیشنوم، کجاها دارم با تو مخالفت میکنم بی آنکه کاراکتر و ماهیت آرش رو زیر سوال ببرم یا بالعکسش. ما اینو خیلی کم بلدیم به طور کلی، یعنی به شکل کلی. حالا به قول تو بازی دلایلی میشه یا علت العللی میشه براش در نظر گرفت که ما اساسا توی جامعه‌ای زیست نکردیم که برای گفتگو ارزش قائل باشه در سطح کلان به سطح خرد. میدونی از نظام خانواده یک نظام پدرسالار یا یه جایی مادرسالاری بوده که همه چیز تحمیل میشده، تعریف میشده، به ورطه نقد و نظر و گفتگو به واقع قرار نمیگرفته تا حالا تو ببرش تو سطوح دیگر. میخوام بگم این گفتگوه امر لازم ولی کندیه. یعنی باز دوباره یه جایی تو گفتگوامون صحبتش این بود که آدم ها انگار پذیرای این سبک گفتگو شاید خیلی نباشن. زمان همه چیز توی بستر زمان کار میکنه و چقدر بده که اینجوریه، چقدر بده که ما نمیتونیم ببینیم که ببین الان این اتفاق افتاده. ولی خبر خوب اینم بگم دیگه، قول میدم کمتر روزه بخونم. خبر خوب به نظرم اینه که توی همین 2-3 سال اخیر ما خب وقتی اینترنت اومده با انفجار اطلاعات مواجه بودیم دیگه، ولی فکر میکنم توی این 2-3 سال یه انفجاری توی این انفجاره شد. میدونی ما مدیاهای جریان فرعی خیلی داریم. خیلی الان پادکست های همین مدلی هستن که متمرکزن روی حوزه هایی که اصلا حداقل برای خود من موجب شگفتیه که روی این موضوع انقدر خاص و حاشیه‌ای داره گفتگو ایجاد میشه. میدونی مخاطب کم داره، آره، ولی آیا لزوما باید همه اینا بزرگ باشن؟ نه الزاما. میدونی این تنوع، این تکثر، این که من اون روزی که من شروع کردم کارگاهو حقیقتا فکر میکنم 3-4 تا پادکست گفتگو محور بودن. من هیچ فضیلتی برای اولین بودن و اینا اصلا قائل نیستم صادقانه، ولی راستش این که الان مثلا ما 200 تا پادکست گفتگو محور داریم به نظرم خیلی امکان ویژه‌ایه، خیلی اتفاق منحصر به فردیه. میدونی تو میتونی شاهد باشی که 2 تا آدم چگونه روی یک موضوع با هم دیگه دیالوگ میکنه. حالا برای من و تو هم اتفاق خوبه، یعنی من و تو هم که داریم این کار رو میکنی، نه از منظر رقابت و این بازی‌ها، از منظر این که تو الان گزینه‌های بیشتری داری که بتونی خودتو باهاش مقایسه بکنی. میدونی و جمعی اینا، یعنی پکیج همه اینا رو بخوایم در کنار هم دیگه قرار بدیم، من فکر میکنم که تو مسیر اشتباهی نیستیم. میدونی یک برهه‌ای از تاریخ این مملکت به نظرم در سردرگمی گذشته، نمیدونسته باید چیکار کنه. الان به نظر من، به فهم من، به عقل من، ما تو مسیر درستی هستیم. سرعت خیلی کمه، مقصود خیلی دوره، ولی اینکه افتادیم تو ریل درسته به نظر من خیلی مسرت بخش. که اینم خب این اتفاق مرهون شبکه‌های اجتماعیه. یعنی بازم اینم متاسفانه زیرساختی نبوده که ما، شاید به خاطر اینکه زیرساختی نبود که ما بهش دسترسی
راحت داشته باشیم انقدر سردرگم ادامه پیدا کرد تا به این نقطه برسه که شبکه‌های اجتماعی بروز ظهور پیدا بکنن، فراگیر بشن که خب جامعه بیفته به اون، یعنی روی اون ریلی که به گفتگو عادت بکنه. پیرو صحبتی که داشتم میکردم، امیدوارم که این اتفاق بیفته، یعنی آدمایی بیان نه برای این که صرفاً قصد فرهنگ سازی داشته باشن، چون اونجایی که ازت پرسیدم که آیا به نظرت همه باید، یعنی باید همه این در باید بروشون باز باشه که بیان صحبت بکنن یا نه، و پاسخی پرسش من دادی حاوی این نکته بود که من چون اقتصادی میبینمش و اقتصاد آزاد رو میپذیرم، بازار آزاد رو میپذیرم، آره من با این مسئله مشکلی ندارم که کاملا هم درست میگی. مسئله اینجاست که حالا اصلا اگر قرار باشه کسی بیاد این رو ممیزی هم بکنه، چه کسی صلاحیت این رو داره که بگه چه چیزی باید بیان شود یا نشود؟ بنابراین اون رو هم یکی باید اون وقت صلاحیت سنجی بکنه. خیلی خوبه که در دسترس عموم هست و امیدوارم آدم‌هایی پیدا بشن نه صرفاً به قصد فرهنگ سازی، چون ادعای بسیار بزرگی من بگم این درسته این کارو بکنید، یکی باید بیاد صلاحیت منو بسنجه اون وقت، ولی اینو زیر فرش جارو نکنن، اینو بیاریم بذاریم وسط بگیم این هست، راجبش صحبت کنیم. اتفاق نمیفته، راجبش صحبت کنیم، هر کی نظر خودشو بده، ممکنه به چالش و تقابل و تخالف هم بکشه، ایبی نداره، مخاطب میره بهش فکر میکنه، قرار نیست نتیجه گیری بکنیم راجبش، ولی راجبش صحبت بکنیم. در انتها ازت بپرسم که از پیشرفت پادکستت، از پیشرفت کارگاه راضی بودی و بیشتر به نظرت پیشرفت بصری داشته یا سمعی داشته؟ با یک فاصله معناداری بعد سمعیش، یعنی نسخه صوتی و پادکستی شاید علتش این بوده که و این هست که من خودم و کماکان یه پادکست میشناسم، یعنی خیلی برام مدیوم ویدیو راستش رو بخوای خیلی مدیوم دشوار و غریبیه. دیگه اولا میخواستیم ستاپ کنیم، من کماکان گره میخورم راستش رو بخوای. ببین راستش رو باز دوباره خودزنی بکنم، اصلا دوستم ندارم حقیقتش رو بخوای، یعنی ترجیح همینه که صوتی کارو جمع کنم، چون فکر میکنم که یعنی دلیلی نمیبینم آدم ها مثلا بخوان 2 ساعت منو ببینم، میدونی هیچ ویژگیه، نه مثلا جلوه بصری داره، نه اگر هم کانتنتی هست در صوت. میفهمم که شیوه های مصرف متفاوتی وجود داره و راستش اینکه تن دادم به ساخت نسخه ویدیویی به 2 علت بود. یکی این که به نظر میاد که قاطبه آدم ها این فرم رو متاسفانه ترجیح میدن، متاسفانه. یعنی حالا اینکه چرا این گونه شده رو میشه مفصل در موردش بحث کرد که از حوصله این مجال خارجه، ولی آره کماکان نسخه صوتی، نسخه در واقع مخاطبان بیشتری اونور دارم، روی ویدیو خیلی با سرعت کندی در حال رشد و داره میره جلو. به واسطه سرعت وحشتناک زندگی و اینکه آدم‌ها باید مولتی تاسک بکنن، چاره‌ای نیست برای اینکه بتونن از زمانشون خوب استفاده بکنن. خب نسخه صوتی خیلی مفیده واقعیتش، چون همه جا میشه گوشش داد، تو هر شرایطی میشه با هدفون گوشش داد و نسخه تصویری آدم رو میشونه پای اون محتوا و خب باید یه سری الزاماتی رو توش رعایت بکنی که مخاطب حاضر باشه تو طولانی مدت ببیندت. ولی خب یه امتیازاتی هم داره میلاد، اینکه اگه خوب انجام بشه مخاطب رو بیشتر میکشه تو، بیشتر درگیر میکنه، چون مجبور بشینه و ببیندت و خب اون میدونی اون حتی میمیک صورت، فیلم برداری صحیح حتی از یک صحنه میتونه خیلی تاثیر، یعنی حافظه بصری آدم‌ها رو هم تحریک میکنه. دیدی بعضی حافظه بصری دارن، یه چیزی که میبینن هیچ وقت یادشون نمیره، من برعکسم، من چیزی که میشنوم هیچ وقت از خاطرم نمیره، ولی برخی حافظه بصری خوبی دارن و روشون تاثیر میذاره و این میتونه خیلی کمکشون بکنه. من امیدوارم تو اون زمینم جدا بدون تعارف هر کاری از دست من برمیاد هستم که پادکستی که داری تولید میکنی، چون کار درست داره توش انجام میدی، یا خود دیدگاه متفاوتی میان صحبت میکنن ورای این که چی رو مخاطب قبول داره، چی رو قبول نداره، به چی نقد داره، به چی نقد نداره. به هر حال یک موضوعی میاد مطرح میشه و حول اون محور گفتگو شکل میگیره، چیزی که غنیمته. گفتگو غنیمته تو جامعه ما که جایی تو صحبتات گفتی، من خیلی بدون ابا میگم که جامعه ما خیلی شاید در ظاهر مخالفت بکنه ولی ولایت پذیره
یعنی ترجیح میده که خودش فکر نکنه و کس دیگری جاش فکر بکنه، ترجیح میده خودش تصمیم نگیره کس دیگری جاش تصمیم بگیره، نه فقط در قالب حکمرانی ها، تو خانواده تو خونه های خودمون هم هست دیگه. یعنی نقش پدر یک نقش ویژه است، نقش مادر یک نقش ویژه است و خب این پذیرفته شده که شما در برهه‌ای از زمان فلان حکمت وقتی بهت منتقل میشه بهش فکر نباید بکنی، به چالشش هم نباید بکشی. این حکمت دیگه، بزرگم ریش سفیدمون گفته همینه که هست. این درست، این چون تجربهش بیشتره، چون سن بیشتری داره، قطعا بهتر فکر میکنه و قص الهازو و راجبش گفتگو نمیشه. و غنیمت محتوای گفتگو محور، هر گفتگویی توش رخ بده کافی این رو ترویج بده که ما میتونیم حول یک محور با هم گفتگو بکنیم و این به نظر من خیلی مفیده. خیلی باهات موافقم. اولا که مرسی بابت الطافی که من کارگاه داشتی. در مورد این چند جمله پایانیت من فقط میخوام قید ایرانیشو بردارم. من فکر کنم که نوع بشر خیلی ولایت پذیره. یعنی ببین اساسا اندرو تیت چرا انقدر معروف میشه؟ چون داره یک سری جملات شاذ رو به عنوان حکم قطعی ارائه میده. به همین سادگی. یعنی فکر می‌کنم اگه بخوای خیلی خلاصه بکنی، نظراتش نظرات قطعی و برنده است. این همین است که من میگم ولا غیر. خب و ببین یه جایی دوباره تو صحبتمون هم بود، خیلی خوش میگذره زمانی که تو لازم نباشه دیگه فکر کنی. خیلی خوش میگذره زمانی که یه آدمی بیاد به تو بگه ببین این مسیر رو برو. اصلا طرفداران سفت و سخت‌تری هم پیدا میکنن دیگه، چون حاضر نیستن به چالش بکشن دیگه. آره یعنی مثلا چیز پیدا میکنی، قشنگ حواریون پیدا میکنی، قشنگ یه سری تو مملکت خودمونم تا دلت بخواد من میتونم مثال بیارم در عرصه های مختلف. خب اینه که به قول معروف به نظرم یک امر چیزه دیگه. مثلا دیگه خوشبختانه ما در این موضوع حداقل با بقیه جای دنیا خیلی تفاوتی نمیکنه. اینا من فقط حالا خیلی بی ربطه به این چند جمله اخیره دارم، اینم حیفم میاد نگم. ببین ما یه ادبیاتی داریم، یعنی یک ادبیاتی پدید آمده، من اسمشو میذارم ادبیات ایرانی ستیزی. خب خدا رحمت کنه آقای جمالزاده جزء آغازگران این جریان بود. خلقیات ما ایرانیان جزء در واقع آغازگران این مسیر بود. منظورم از ادبیات ایرانی ستیزی چیه؟ کتب، مقالات، نظریه‌های در ساحات حوزه علوم انسانی که تلاش کردن صفاتی رو به نوع ایرانی اطلاق و الساق کنن. خب وراستش رو بخوای این یک رویه شده دیگه. این تا همین الانش هم ما داریم و خود منم این کار رو خیلی میکنم. من توی گفتگویی که با آقای دکتر فاضلی داشتم خودم چند بار این خطا رو داشتم که ایشون هی منو سعی میکرد اصلاح کنه تا آخر گفتم البته من رو فرمون خودم متاسفانه رفت. این فهم منه، ممکنه اشتباه باشه، ولی فهم من اینه که این مثلا میذارم ادبیات منظورم یه گفتمانیه که این نگاهو داره، شکلی از تحقیرگری رو در دل خودش برای ما ساخته. اینکه آقا ما ایرانی‌ها اینجوری، ما ایرانی‌ها اونجوری، حالا یه خورده کلانترش ما شرقی‌ها اینجوریم، غربی‌ها. ببین اصلا فضای مثلا ادبیات ضد غرب و اینا نیستا. خیلی فضای انسانی و روی زمینی و غیر ایدئولوژی اتفاق. من میخوام بگم که توی ذهنمون هر جایی که ما فکر میکنیم یک رفتاری ارتباطی به ملیتمون داره، نمیگم نفیش کنیم، خوبه که روش یک تعامل با خودمون یه گفتگویی در موردش بکنیم. میدونی چی میخوام بگم؟ نه مشخصا این مثالی که تو زدی ما زیاد داریم دیگه، ایرانی ها اینجوریم، ایرانی هم صفت مثبت میدیم هم صفت منفی میدیم، ممکنه برخیشون هم وارد بشه ولی قاطبه‌شون نگاه منفی دارن. ایرانی ها میگم کتاب آقای جمالزاده رو به نظرم بخونی دیگه صفت منفی نبوده که ایشون اطلاق نکنه به ما، میدونی، یعنی همه بدیهای جهان رو در ایرانی ها دیده است. حالا بنده خودم به واسطه حضورش در خارج از ایران بوده، بعد توی همون سنین آغاز مهاجرتش هم نوشته. میخوام بگم که این یک پیشنهاد / یک دعوتیه که اینو اگر حدسم اینه و فرض اینه اگه این تغییر رویه ایجاد بشه یک کوچولو اعتماد به نفسمون هم انگار بیشتر میشه. این تذکر به جایی هست ولی از اون ورم اجازه بده که یه سری چیزا رو جارو نکنیم زیر فرش. ببین این موضوع مربوط داشتم گسترش میدادم حرفمو به این نقطه برسیم. این مقوله اقتصاد ذهن که بشر ذهنش اقتصادی کار میکنه، هر چیزی که تو رسانه براش زیاد تکرار بشه راحت‌تر میپذیره، دروغ رو به همین واسطه وقتی خیلی تکرار بشه میپذیره و این مختص همه حاکمیت هست.
هر حاکمیتی مثلا به عنوان مثال نیاز به پروپاگاندا داره و اتفاقا حاکمیتی که پروپاگاندای مناسب نداشته باشه، حتی اگر هدف متعالی هم داشته باشه، بهش نخواهد رسید، چون جامعه رو باهاش همراه نمیتونه بکنه. اینا که چیزای واضحی اصلا لازم نیست راجع به صحبت بکنیم. ولی این موضوع که میگم به این واسطه است که این رو هم دیگه باید بپذیریم. ما هنوز کماکان در مفهوم آزادی کمیتمون خیلی جاها داره میلنگه در جامعه. اینو باید بپذیریم. یعنی من مقابله میکنم با این موضوع که ما بخوایم الان دریافتمون از مفهوم آزادی رو با خیلی از کشورهای دنیا مقایسه بکنیم. غلطن در غلطه. من زیر بارش به عنوان مثال نمیرم. یعنی اینجا میپردازم به موضوع ایرانی که بخشی از زندگیش سنتیه و داره در عالم مدرن زندگی میکنه و در این تقابل مونده و کماکان تعریفش از آزادی خیلی تعریف حداقلیه. یعنی نه که جامعیت نمیدم و نمیگم همه اینجورین، ولی یک بخش اعظمی در این جامعه آیا من جز اون دسته‌ای هستم که الان بشینم مثلا به عنوان مثال ببینم فلان کشور میزبان جام جهانی شده و بعد خیلی غبطه بخورم بیام بگم ما فلان شده ها، ما تو ایران چرا نمیتونیم، ما ایرانی‌ها فلانشو نداریم نمیتونیم این کارو بکنیم، یا ما اصلا فکرشو نداریم، وای ما چقدر بدبختیم. نه اینجوری نیست. به خاطر اینکه من اون کشور رو نگاه میکنم میبینم که به عنوان مثلا عربستان رو مثال میزنم بدون ابا، که خب الان یه نگاهی ممکنه جامعه ایرانی بهش داشته باشه که ببین اونا هم اینجوری شدن، نه اونا هم اینجوری شدن، هزینه رو دارن صرف این موضوع میکنن، ولی اونجا هم تفکر آزادی رشد نکرده. اونجا هم کسی جامعه دغدغه آزادی نداره، درک دقیقی از آزادی انتخابات نمیفهمه چی هستن. ورای اینکه آیا ما این چیزی که داریم اسمش اصلا انتخابات هست یا نه ها، به اینا کاری ندارم. منظورم اینه که نه، من با خود تحقیری مخالفم. این که سر جاش یک سری اتفاقات که برای ما میفته برای بخش اعظم جامعه جهانی هم داره میفته. یعنی اونها هم با این محتواها در تماسن، اونها هم این شکلی ازشون کلاهبرداری میشه، اونها هم ترجیح میدن بخش ازشون خودشون فکر نکنن، جاشون فکر بکنن، اونها هم احزاب سیاسیشون رو نگاه بکنن، احزاب رادیکال دارن که خیلی دوگمن. میفهمم اینا رو. ولی علت این که گفتم این موضوع رو در ایران میبینم که هنوز خیلی تفکر ولایت پذیر رخ میده، به ویژه در مقوله آزادی، من اینو جسارتاً دارم میبینم خیلی پیشرفت کرده، خیلی، و این موضوع اصلا ارتباطی فقط به 4-5 دهه گذشته نداره و هر کسی به این 4-5 دهه پیله بکنه فقط به این نسبتش بده درگیر ریداکشنیزم شده، داره تقلیلش میده. صده هاست که ما درگیر این مسئله هستیم و من امید دارم که گفتگو باعث بشه که این وضعیت یه مقداری بهتر بشه. خیلی این چند جمله پایانی بسیار جملات درستی هستند. متاسفانه میخوام خودم عرض خودم رو نقص کنم، متاسفانه ما اینجا، منظورم ما ایرانیانه، وقتی که در مورد تاریخ حرف میزنیم گستره رو خیلی کوتاه میبینیم. میدونی مخصوصا توی این سالهای اخیر انگار که همه چیزه که الان داره اتفاق میفته اتفاقای تازه‌ای هست، در حالی که چقدر غمباره که ببینی همه اون چه که امروز داره اتفاق میفته پیشتر هم که میان، هم مثلا 500 سال پیش، 2000 سال پیش، 30 سال پیش، 40 سال پیش اتفاق افتاده. یه نکته دوم، تو یک مرزی رو باز به درستی تبیین کردی. اونجایی که ما داریم در مورد ویژگی‌های انسانی حرف میزنیم، من معتقدم که صفت ایرانی بهش دادن خطاست، ولی اینکه این جایی که ما امروز ایران صداش میکنیم تاریخمنده و فراخور این تاریخمندیش و به فراخور مسیری که طی کرده شرایط و مختصات خاص خودشو داره. الزاماً اون سازوکاری که در کشور مثلا داره در فرانسه کار میکنه تو نمیتونی بیاری بشونیش اینجا. میدونی الزاماً اون رویه‌ای که حتی در مثلا ترکیه داره کار میکنه الزاماً اینجا کار نمیکنه، چون ما تاریخ متفاوتی داریم، ما سنت‌های متفاوتی داریم. ما وقتی که در مورد سنت حرف میزنیم معمولاً یه پدیده نازیبایی به ذهنمون میاد. یعنی وقتی که میگه آدمی سنتیه منظورمون اینه که وابسته به الگوها و ارزش‌های پیشینیه، ولی واقعیتش اینه که یه ترجمه دیگه هم از سنت میشه داشت، اینکه همه چیز این جهان در قالب دوی امدادی توسعه پیدا کرده. علوم،
رفته رفته بهبود پیدا کردن، تفکر رفته رفته بهبود پیدا کرده. حالا بحثش از سواد من و البته حوصله این بحث به دره. یکی دیگه از اتفاقاتی هم که ما شاهدیم در این مملکت اینه که ما سنت‌های فکریمون رو هم نفی کردیم از یک جایی از زمان. یعنی جریان تفکر غرب اگر که امروز بالنده شده، اگر که ما امروز به عنوان منبع حتی یه جایی بهش نگاه میکنیم، اینه که تقطیع درش حد اقلی بوده، اونم تجربه کرده. ولی ما از یک جایی از زمان در تاریخ معاصرمون یک دوگانگی پدید آمده. یه گروه گذشته ستیز شده اند، یه سری هم گذشته پرست شدن. میدونی من ندیدم، اگرم که هست من ندیدم کسی بیاد آقا نقد کنه و توسعه بده اون مبنای فکری رو. و حالا در مورد آدم‌های دیگری با نهله‌های فکری دیگری. ببخشید خیلی خوشیه بی ربط و یک کوچولو نه بارد. خواهش می‌کنم که خیلی معاصره. تازه برگردی عقب، حالا من مثال معاصر نمیزنم ولی بسیاری از سمبول‌ها بخشی از جامعه که تمایل داره به زندگی پست مدرن فکر میکنه که اون سمبول‌ها حتما باهاش در تضادن و سعی میکنه بره به ستیزشون، و بخشی از جامعه هم اون سمبول ها رو میپرسته و احساس میکنه که اون سمبول قطبی بود که شما اصلا قطب عالم امکان بود، شما باید بشینی حول محور همون سمبول و زندگی تو ادامه بدی. و خب همین کار گفتگو اینه که یه حد یقفی برای هر دو تفکر رادیکال ایجاد بکنه که خب بیان به میانه نزدیک بشن. نه همیشه مثال میزنم تو گفتگوهام این رو که وقتی ادبیات شرح میدم به این موضوع بر میخورم. وقتی که حتی 5 رکن رکین ادب فارسی رو شما باز میکنی، از نگاه هنری که به کارشون نگاه میکنی لذت میبری دیگه. مثلا شما میتونی نظامی بخونی، مثلا خسرو و شیرین رو بخونی بعد غرق شعف نشی، اصلا کیفیت میباره از سر تا پای این ابیات، کیفیت فریاد میزنه. یعنی جدا اگه قرار باشه من چیزی به شکل معجزه تعریف بکنم، برام چینش این کلمات کنار همه بسیار زیباست. ولی از قالب هنریش که میای بیرون و به حکمت پشتش مراجعه میکنی، میبینی که ببین یه جایش ندیگه، یه چیزایش ندیگه، یه چیزایش رو امروز نمیشه بهش ملتزم بود. ولی این معنیش این نیست که اون آدم رو بذاری کنار و نخونی. کافیه 700 سال 800 سال بری عقب. اگه مثلا داری چه میدونم مثنوی میخونی، بیشتر 800 900 سال بری عقب. اگه داری چه میدونم سعدی میخونی 700 سال بری عقب. اگه شاهنامه میخونی 1000 سال بری عقب. اون وقت بخونیش و متوجه میشی که چقدر میتونسته مترقی باشه و چه بخشی از این حکمت امروز به کار میاد، میشه کماکان ازش استفاده کرد، و چه بخشی از این حکمت متعلق به گذشتگانه و خب دیگه نمیشه روش حساب کرد. ولی معنیش این نیست که اون آدم چون اون حکمتش هنوز پا برجاست بنابراین حتما باید به همه حکمت‌هاش گوش فرا داد، یا اگر بخشی از حکمت‌هاش قابل استفاده نیست کلاً بذاریمش کنار. سپاس از محبتت میلاد عزیز، سپاس از محبتت که دعوتمون پذیرفتی. گفتگومون به طول هم انجامید و سوالات متعددی پرسیدم. اگر موضوعی بود که من مطرح نکردم ولی دلت میخواد راجع بهش صحبت بکنی، من سراپا گوشم. خیلی ازت ممنونم. به دو علت، همین که من قابل دونستی و از منم خواستی که توی در واقع فیوز باشم. دومیش یه چیزی که تقلب کردی، من این تشکر رو بیشتر از تو کردم، تو به اسم خودت زدی، و اون این که از امکان خارج از جغرافیای ایران بودن به نظرم تو جز معدود آدم‌هایی هستی، بدون تعارف میگم، که داری به نحو درستی استفاده میکنی. خیلی موضوعات هست که نه من که آدم‌هایی که توی ایرانن نمیتونن، ترجیح نمیدن، نمیخوان، شرایط دشواری براشون پیش میاد و سمت و سوش نمیرن. من ندیدم، برام همیشه راستش رو بخوای عجیب بود. یعنی اینجوری بودم که اگه من جای جز ایران زندگی میکردم احتمالاً خیلی گفتگوهای متفاوت و اتفاقا جذابتری هم میتونستم بسازم. اتفاقا که جامعه ایران جامعه تشنه شنیدن حرفهاییه که تا الان نشنیده، دنبال موضوعاتیه که جلوش رو گرفتن، میدونی، و الان خودش رو مقابل یک امکانی داره میبینه به فهم من.
و واقعا ممنونم، به جد میگم، به عنوان یک آدمی که دارم توی این مملکت زندگی میکنم، ممنونم ازت که سمت موضوعاتی رفتی که اساساً موضوعات پیچیده‌ای نباید باشن در یک جهان معقول و منطقی، ولی این خطر تو، این جدیت تو رو به نظر من جای تقدیر داره و ان شاءالله که با همین فرمونم ادامهش بدی. دم شما هم گرم. محبت داری، لطف داری به من احساس میکنم کاری رو دارم میکنم که شاید مسئولیت اجتماعی حکم میکنه. من احساس نمیکنم کار ویژه‌ای میکنم و اگر به این موضوعات کسایی که بیرون از ایران هم تولید محتوا میکنن نمیپردازن، شاید دغدغه‌شون چیز دیگه‌ایه که البته باید بگم متاسفانه دغدغه‌شون چیز دیگه‌ایه که اونم ریشه‌های متعددی داره که نمیشه بهش پرداخت الان دیگه در این مقال نمی گنجه. بنابراین سپاس از محبتت، خیلی به من لطف داری و خیلی هم لطف کردی که دعوت من رو پذیرفتی. برای من مهمه که مهمانی که دعوت میکنم به فیوز استاندارد صندلی فیوز رو داشته باشه و خب خیلی خوشحالم از اینکه تونستم باهات گفتگو بکنم. امیدوارم شما ازش لذت برده باشید، چیزی به شما اضافه کرده باشه. هفته آینده فیوز بعد رو هم از دست ندید. بدرود.